در قلب یکی از آرومترین شهرهای آمریکا جون یک انسان در خطره. اوایل این پرونده فقط یه پرونده فرد گم شده بود، اما با ورود گروگانگیرها و درخواست باج گرفتن و مبالغ مختلف، پلیس میفهمه با یک پرونده آدمربایی جدی روبرو شده. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای جنایی و هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، بار اول دارید چهره من رو میبینید، خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی من ویدیوی جدید میذارم داغ ازش مطلع شید. بریم سراغ پرونده امروز. توی 27 جنوری سال 2020 ساعت 6:55 بعد از ظهر خانومی به نام لتیشیا استاگ با 911 تماس میگیره تا گزارش گم شدن پسرخونده 11 سالش رو به پلیس بده. اپراتور به لتیشا میگه که برای گزارش چنین مواردی باید با یک خط مخصوص دیگه تماس بگیری، خطی که مخصوص موارد نان ایمرجنسی هستش. لتیشا هم همین کارو میکنه، با خط دیگه ای تماس میگیره، به اپراتور یه سری توضیحات میده. توی اول تماس اپراتور اسم این پسر رو میپرسه، میگه اسم پسر خوندم گنن استاکه و برای بازی با دوستاش رفته بود توی پارک محلمون. قرار بود 1 ساعت پیش خونه باشه، اما الان 1 ساعت گذشته و هیچ خبری ازش نیست. همسر لتیشا یعنی پدر خونی گنن به والدین دوستای پسرش زنگ زده بود تا سراغ گنن رو ازشون بگیره، ولی اونا هم نمیدونستن که این بچه کجاست. هیچ کدوم از همسایه ها در واقع گنن رو ندیده بودن. یکم از این زوج براتون بگم. لتیشا دومین همسر البرت اسم پدر گننه، شخصی که کودکی که گزارش مفقودیش رو دادن. البرت از ازدواج قبلیش با خانومی به نام لندن 2 بچه داشت. یه پسر به نام گنن که گنن متولد 29 سپتامبر سال 2009 بود و یه بچه دیگه. زایمان گنن زودرس بود. موقع تولدش فقط 1 پوند و نیم میشه گفت وزن داشت. انقدر وزنش کم بود، انقدر وضعیتش بد بود که پزشکا گفته بودن فقط 10% چانس زنده موندن داره. اما خب گنن از همون ابتدا یک فایتر بود و سروایو کرد و دکترها واقعا سورپرایز شده بودن. باورشون نمیشد که اون 10% چانسی که واقعا خب درصد کمیه اتفاق افتاده و این بچه جون سالم به در آورده. 3 سال بعد از تولد گنن، البرت و لندن صاحب دومین فرزندشون میشن، یک دختری به نام لینا. شغل البرت گارد ملی بود و به خاطر شغلش خیلی تایمای زیادی خارج از خونه میموند. شیفتای کاریش عجیب بود، متفاوت بود، زیاد بود، سفر مجبور میشد زیاد بره. و بعد از مدتی لندن احساس میکنه که من یک مادر تنها، من یک مادر مجردم، در حالی که یک همسری تو زندگیم دارم ولی انگار هیچ کس رو ندارم و ما قرار نبودش که با هم بچه دار بشیم و فقط من از بچه ها نگهداری کنم. تو هم به عنوان پدر مسئولیت به عهده داری و اگر قراره که تو زندگی من نباشی پس بهتره که قانونی نباشی. و یک مقدار سر این موضوع با هم به مشکل میخورن و در نهایت تصمیم میگیرن که بهترین راه اینه که از هم جدا شیم. چون البرت اینطوری بود که من نمیخوام کارم رو رها کنم، لندنم اینطوری بودش که اوکی منم نمیتونم با این شرایط زندگی کنم و بهتره که دیگه زندگیمون رو ادامه ندیم. طلاقشون طلاق معمولی بود و اوایل طلاق حضانت گنن و لینا با مادرشون لندن بود. به خاطر اینکه خب باز گفتم به خاطر شغل البرت که تایمای زیادی رو دور از خونه بود، حضانت رو دادم به مادر بچه ها. اما بعد از مدتی که میگذره لندن درگیر اعتیاد میشه، درگیر مشروب خوردن میشه، اعتیاد به مصرف الکل و
حضانت از دستش در میاد، یعنی حضانت بچه‌ها میاد با آلبرت. این حضانت گرفتن هم خیلی سخت بود برای آلبرت، چون لندن خودش قبول نداشت که اعتیاد شدید داره پیدا میکنه به الکل. از اون طرف فقط اعتیادش به الکل مشکل نبود، با یه سری از آدم‌ها به واسطه حالا همین مصرف الکلش آشنا شده بود. خیلی بخوام خلاصه بگم وارد روابط خیلی پرخطری شده بود و خب آلبرت میدید که چنین محیطی برای بچه‌هامون اصلا محیط مناسبی نیست بخوان توش رشد کنن. میافته تو کار گرفتن حق حضانت و تو پروسه دادگاهش و این داستانا و در نهایت با سختی موفق میشه که حضانت بچه‌ها رو بگیره دست خودش. یک مقدار بزنیم جلو و برسیم به سال 2014. آلبرت توی کارولینای جنوبی با لتیشا توی تیم بیسبالی که عضوش بودن آشنا میشه. لتیشا مثل آلبرت سینگل پرنت بود، یه دختر تینیجر 17 ساله به نام هارلی داشت، به عنوان معلم توی مدرسه مشغول به کار بود. خیلی به دل هم میشینن. آلبرت پیش خودش میگه که لتیشا یک معلمه، خب چه کسی بهتر از این آدم که بخواد مثلا حالا بچه‌های من رو هم تربیت کنه و اون بچه‌ش رو بیاره تو زندگی من، بچه‌ها رو بیارم و با هم یک مادر و پدر و مسئول خیلی حرفه‌ای باشیم تو بزرگ کردن این بچه‌ها. از نظرش لتیشا یه مادر بسیار فداکار بود. خب یک زن موفق بود، زن تحصیل کرده بود. خیلی به هم علاقه پیدا میکنن، میفهمن. هر چقدر که بیشتر دیت میرفتن متوجه میشدن که نقاط اشتراک زیادی دارن. مثلا این که اصل ترین چیزشو که اشاره کردم، هر دوشون سینگل پرنت بودن، هر دوشون داشتن تنهایی بچه‌هاشون رو بزرگ میکردن. بعد از مدت نه خیلی طولانی، بعد از مدت کوتاهی تصمیم میگیرن با هم ازدواج کنن و همشون تبدیل بشن به یک خانواده. حالا که با این زوج آشنا شدیم، حالا که با این خانواده بیشتر آشنا شدیم، برگردیم به خط زمانی که بودیم. گفتیم که لتیشا با نیروی پلیس تماس میگیره، مفقودی گنن رو گزارش میده و بعد از چند دقیقه چند تا مأمور پلیس میان تا اون لوکیشن رو، اون منطقه رو سرچ کنن، بیشتر تحقیق کنن، با خود لتیشا صحبت کنن و ببینن که این بچه کجاست. لتیشا به نیروی پلیس میگه که گنن اون روز صبح مدرسه نرفته بود. خب یه مقدار عجیب بود که چرا مدرسه نرفته، اما بعد مشخص میشه گنن شب قبل یک دلدرد خیلی شدیدی داشته، دلپیچه شدید داشته و به خاطر این دلدرد و دلپیچه صلاح نبود، درست نبود که بره مدرسه. لتیشا با پدر گنن با همسرش آلبرت صحبت کرده بود و با هم به توافق رسیده بودن که اوکی بذار امروز این بچه خونه بمونه و استراحت کنه. خود آلبرت هم خونه نبود، به خاطر مأموریت رفته بود خارج از شهر. گفتیم شغلی بود که خیلی باید هی مأموریت میرفت. ساعت 3:15 لتیشا به گنن اجازه داده بود که بره به پارک محلیشون، اونجا با دوستاش بازی کنه. زیاد این کارو میکرد و وقتی چند ساعت از رفتن گنن گذشته بود و خبری ازش نشده بود، برنگشته بود خونه، لتیشا یکم نگران میشه. دختر تینیجرش هارلی رو به پارک میفرسته، میگه برو ببین اگه گنن اونجاست دستشو بگیر بیار، چرا تا الان برنگشته. اما خب متاسفانه هارلی هم میره، هیچ اثری از گنن پیدا نمیکنه. اونجا میشه که دیگه واقعا همه نگرانش شده بودن، چون این احتمال دیگه بعد از این چند ساعت نبوده بچه و توی پارک حضور نداشتنش هم داره نشون میده که احتمال زیاد کیدنپ شده. اما از یه جایی به بعد لتیشا نگرانیش یکم کم رنگتر شد. چرا؟ چون میگه که من وقتی موبایل گنن رو چک کردم، موبایلش رو نبرده بود با خودش، موبایلش خونه بود. موبایلش رو چک کردم، توی سرچ هیستوریش دیدم که نوشته بوده اگر موبایلم خاموش باشه آیا والدینم بازم میتونن موبایلم رو پیدا کنن؟ پلیس میگه ما میتونیم ببینیم. میگه آره، گوشی گنن رو بهشون نشون میده. نیروی پلیس همین موضوع رو میبینه و میبینه بله واقعا گنن همچین چیزی رو توی گوشیش سرچ زده. و خب الان دیگه این احتمالی که این بچه رو یک نفر دزدیده رفته کنار، به جاش این سناریو اومده وسط که گنن خودش از خونه فرار کرده و موبایلش هم با خودش نبرده که از طریق لوکیشن گوشیش نتونن پیداش کنن. از اون طرف کنسول بازیش هم با خودش برده بود، یعنی هر جا رفته بود میخواست که گیمینگش رو هم انجام بده. این تغییر پرونده از آدم ربایی، کودک ربایی به حالا کودکی که خودش از خونه رفته به این معنا نیست که پلیسی که تحقیقات انجام نده ها. چرا؟ هنوز پلیس داشتش تلاش میکرد که گنن 11 ساله رو پیدا کنه، اما خب میدونستن دیگه بحث آدم ربایی وسط نیست، به خاطر چیزی که توی گوشی گنن دیده بودن خودش سرچ کرده.
اولین کاری که میکنن تصاویر گنن رو تو کل شهر پخش میکنن، توی اخبار محلی پخش میکنن، توی سوشال میدیا پخش میکنن. عده‌ای از مردم داوطلب میشن تا به نقاط مختلف شهر سر بزنن، دنبال گنن بگردن، راجبش پرسجو کنن، عکسش رو میگیرن توی دستشون به بقیه نشون میدن. توی همین بازه زمانی که هستیم و خیلی هم سریع داره همه چیز اتفاق میفته ها، پلیس 2 ایمیل دریافت میکنه. توی این ایمیلا اشخاصی که خودشون رو کیدنپر معرفی کرده بودن در ازای برگردوندن گنن درخواست پول کرده بودن، اونم بیت کوین، یعنی دلار نخواسته بودن، مثلا میگفتن که پولی که ما میخوایم و به صورت بیت کوین به ما بدین. آدرس IP ایمیل ها رو پلیس بررسی میکنه و میفهمه که این ایمیل ها اصلا از خارج از کشور ارسال شدن، که خب احتمال اینو میدادن که با VPN وصل شدن و این ایمیل ها رو ارسال کردن، برای همین نمیتونن سرور رو پیگیری کنن. خب دیگه الان کاملا واضحه که گنن دزدیده شده، درسته؟ اما پلیس در کنار این نظریه‌ای که اوکی شاید یکی یا چند نفر گنن رو دزدیدن، خیلی هم به لتیشا مشکوک بودن. چرا؟ اولین چیزی که باعث شد پلیس به لتیشا شک کنه اظهارات متفاوتش بود. مثلا اول همه به پلیس گفته بودش که گنن رفته بوده توی پارک با دوستاش بازی کنه و بعد از چند ساعت برنگشته خونه. یه ذره که بیشتر باهاش صحبت کردن میگه که گنن رفته بوده خونه دوستاش بازی کنه و قرار بود بعد از بازی با دوستاش توی خونهشون برگرده و برنگشته بود خونه. اینجوری شد که من نگران شدم. از اون طرف از لتیشا میپرسن خب تو اصلا پیگیری کردی خونه دوستهای گننو؟ و لتیشا میگه آره، من به خونه تک تک دوستهای گنن رفتم، سر زدم، از اونا آمار گرفتم، اونا گفتن نه ما گننو دیدیم و نه پیش ماست و اونجا شد که من نگران شدم و با پلیس تماس گرفتم. پلیس خودش هم میره تحقیق میکنه با در و همسایه و 2 مورد پیش میاد. یکی این که همسایه ها میگن نه ما اصلا لتیشا رو ندیدیم، نیومد ما چیزی بپرسه. 2 این که وقتی از خود لتیشا میپرسن اوکی خونه کدوم یکی از دوستهای گنن رفتی، فقط میتونه اسم یکی از دوستاشو بگه. ببینید شما وقتی همین چند ساعت پیش رفته باشید چند تا خونه مختلف و حالا مثلا آماره کسی رو بگیرید، حتی اگر دقیق نتونید بگید خونه فلانی مثلا فلان شخص، حدودش رو میتونید بگید. میتونید بگید یه خونه بود این شکلی بود اون شکلی بود. بالاخره 1000 تا راه برای توصیف اون موقعیت و کاری که کردین وجود داره اگر واقعا انجام داده باشین. از اون طرف توی صحبت‌های اولیه‌ای که پلیس اومده بود با پلیس میکرد خیلی حرفای بی ربط میزد، حتی لحنش هم خیلی لحن ریلکسی بود. یک شخصی که حالا به عنوان مادرخونده بچه‌های همسرش رو قراره مثل بچه خودش دوست داشته باشه و الان یکی از اون بچه‌ها گم شده و مسئولیت این بچه با تو بود، تو توی خونه، به هر حال البرت مسافرت بود دیگه، تو توی خونه با این بچه‌ها بودی، تو وقتی که با این آدم ازدواج کردی قبول کردی که ریسپانسیبیلیتی بچه‌های البرت رو هم عین بچه خودت قبول میکنی. خیلی ریلکس بود. این یک رفتار نرمالی نیست. یعنی هر کس دیگه جای لتیشا بود حالتی بودش که قلبش تو دهنش بود. اصلا حالا میگیم گنن رو هم دوست نداشته باشه، میگی جواب البرت رو چی بدم، این امانتی بود دست من. میدونید یه همچین حالتی. پلیسا میبینن بیشتر از این نمیتونن کاری بکنن یا چیزی بگن، برمیگردن به اداره پلیس و همچنان از گننش خبری نبود. دوباره بعد از چند ساعت زنگ میزنن به لتیشا و بهش میگن که میشه ما یک بار دیگه خونه هستیم، ما یک بار دیگه بیایم اونجا و توی خونت باهات صحبت کنیم. خب به خاطر اینکه الان که به لتیشا شک کردن، اون خونه میتونه کرایم سین باشه، میتونه صحنه جرم باشه، میتونه هم نباشه و ارزشش داره یه بار دیگه نیروی پلیس بیاد چک کنه. و فکر میکنید جواب لتیشا چی بود؟ میگه که نه، من آلردی همه چیو بهتون گفتم، شماها دارید وقتتون رو تلف میکنید به جای اینکه برید گنن رو پیدا کنید و اگر سوال دیگه و صحبت دیگه با من دارید من میام پلیس استیشن، شما نمیخواد بیاد خونه من. اینم از این. اصلا پلیس به خاطر این میخواست دوباره پاشه بیاد تو خونه لتیشا که یه ذره تو خونهشو زیر چشی بگردن ببینن چیزی پیدا میکنن یا نه، چیزی از البرت مشکوک پیدا میکنن، چیزی از خود لتیشا پیدا میکنن. ولی خب گفته بودش که نه، اگر با من کار دارید من میام پیش شما. اینا هم حکم بازرسی نداشتن دیگه. پلیس تشکر میکنه، میگه باشه ممنون، اگر که نیاز باشه بهت میگیم. ساعت 10:45 شب
لتیشا به یکی از کاراگاه‌ها با یه حالت خیلی گله‌مندی تکست میده. توی این تکست نوشته بودش که از من چی میخواید؟ من توی این جریان هیچ نقشی نداشتم، برای من تله گذاشتن. خب این خیلی عجیبه. پلیس که چیزی به تو نگفته. پلیس فقط خواسته برای بار دوم بیاد توی خونه و باهات بیشتر صحبت کنه. anyway میدونیم که توی پرونده های مفقودی، مخصوصا مفقودی کودکان، 48 ساعت بعد از مفقودی حیاتی ترین ساعاته، چون هر چقدر از این زمان بگذره و فرد گم شده پیدا نشه احتمال به قتل رسیدنش بیشتر میشه. مورد مشکوک دیگه‌ای که پلیس بهش برخورد این بود که ماشین لتیشا که تا روز قبل از مفقودی همیشه جلوی خونه پارک بود الان ناپدید شده. فردا صبحش میشه، پلیس میبینه نه اینجوری نمیشه، ما واقعا باید راجع به یه سری چیزا با خود لتیشا صحبت کنیم و با لتیشا تماس برقرار میکنن، میگن که اوکی نمیذاریم ما بیایم تو خونت، ولی تو امروز میتونی پاشی بیای پلیس استیشن تا با هم حرف بزنیم. میگه باشه اوکی میام. ساعت چند؟ میگن ساعت 10 ایستگاه پلیس باش. ساعت 10 میشه و لتیشا پیداش نمیشه. خب این هم باز خودش خیلی پلیس رو به شما بیشتر مشکوک میکنه. شما توی چنین شرایطی واقعا باید آن تایم باشید، یعنی حتی گاهی از زودتر از هم برسید، برای اینکه هرچه زودتر اگر واقعا کاری انجام ندادید، واقعا به اون پرونده مربوط نیستید، اتهامات رو از روی خودتون بردارید، چون بالاخره وظیفه پلیس اینه که به هر چیز و هر کسی مشکوک شه. اما الان چندین دقیقه گذشته بود و لتیشا پیداش نشده بود به پلیس استیشن. بعد از 2 ساعت تأخیر لتیشا پیداش میشه میاد، یعنی دوروبر ساعت 12:30 ظهر و خیلی آماده اومده بود. در حدی وقتی میگم آماده اومده بود که سوالای پلیس رو جواب بده، یعنی یه نوت با خودش آورده بود. واقعا یه حالتی بود که از قبل روی تمام جوابها فکر کرده بود، سوالهای احتمالی که ممکنه ازش بپرسن رو انگار با خودش تمرین کرده بود و انگار داره یک جاب اینترویوی میره و میخواد یک شغلی رو به دست بیاره و حالا باید جوابا رو با خودش تمرین کنه که سربلند از این اینترویو بیاد بیرون. انگار نه انگار که پلیس میخواد با تو بازجویی انجام بده، پلیس میخواد صحبت کنه با تو و حتی پلیس به خودش این فکر رو میکنه احتمالا این چند ساعتی که دیر کرده نشسته بوده داشته به خودش این چیزا رو تمرین میکرده، گفته دیر برسم بهتر از اینه که برسم و یه وقت سوالی رو اشتباه جواب بدم. اینترویوش با پلیس شروع میشه و این اینترویو از همون ابتدا بسیار اینترویوی عجیبی بود. اول از همه این که صحبت‌هایی که با پلیس میکنه کاملا متفاوت بود با اون حرف‌هایی که اولین بار پلیس رفته بود خونش تا راجع به مفقودی گنن باش صحبت کنن تحویل پلیس ها داده بود. صحبتاشو چجوری شروع میکنه تعریف کردن از این که شب قبل از مفقودی گنن یه آتش سوزی خیلی کوچیک توی بیسمنت خونشون اتفاق افتاد و همه چیزو داشت با دیتیلز برای پلیس تعریف میکرد. میگه که این آلارمی که مخصوص دود هست وقتی آتش سوزی به وجود میاد آلارم صدا میزنه، من با اون فهمیدم که خب اوکی مثل اینکه یک اسموکی توی خونه پخش شده و خطر آتش سوزی وجود داره و رفتم چک کنم سر بزنم دیدم که اوکی یکی از فرشامون سوخته. بعد تا اینجا رو که تعریف میکنه میره توی خط زمانی دیگه که من مجبور شدم گنن و خواهرش لینا رو از خونه یه چند دقیقه بیرون بذارم که مطمئن شم جاهای دیگه خونه آتش سوزی نیستش و بعد بگم بیان خونه. بعدش دوباره تاپیک رو عوض میکنه، در مورد پیشنهاد شغلی که بهش چند وقت پیش دادن صحبت میکنه. میگه که خیلی از ایرلاینا به من پیشنهاد دادن که مهماندار شم، اما خب من میترسیدم که به خاطر تغییر شغل جاج بشم، چون میدونید من مدرک دکترا دارم و حالا الان برم مثلا برای یک ایرلاینی کار کنم. توی صحبتاش خیلی تکرار میکرد، خیلی این ادعا رو داشت که من از یک دانشگاه خیلی خوبی مدرک دکترا گرفتم. حالا میدونم الان شاید بگید چه ربطی داره و دقیقاً پوینت همینه، هیچ ربطی نداره تو چی کاره هستنی الان تو اصلا اومدی راجع به گنن صحبت کنی. بعد شروع میکنه راجع به یک کیف گرون قیمتی که چند وقت پیش خریده بود و نوشیدنی مورد علاقش صحبت میکنه. یعنی ببینید چقدر تاپیک حرفهاش و صحبتهاش واقعاً عجیب بود توی اینترویوش با پلیس.
یعنی حالتی بود که پلیس بهش میگه اوکی باشه، مبارکت باشه کیف جدیدت و شغل جدیدی که اگر بخوای بگیری، اما بیا اینا رو بذاریم اینور. و تو داشتی راجع به آتش سوزی صحبت میکردی، داشتی میگفتی فرش سوخت و گنن هنوز تو این خط زمانی بود و اینو برو جلو. حالا بعد راجع به کیف و کفش و اینات هم که خریدی بعداً صحبت میکنیم. گنن پیدا شد. شروع میکنه دوباره همون تاپیک رو ادامه دادن. میگه ببینید منطقه‌ای که من و همسرم توش زندگی میکنیم پر از خونه‌های نیمه کاره است و در حال ساخته. این یعنی اینکه توی این خونه‌های نیمه کاره و در حال ساخت خیلی از آدم‌ها کارگر هستن، کارگرها دارن زندگی و کار میکنن تو اون خونه‌ها. میگه رفتم سراغ یه دونه از همین کارگرها و بهشون گفتم که تو میتونی یک فرشی که سوخته رو تعمیر کنی و این آقای کارگرم گفتش که آره حتما من میتونم فیکسش کنم، مشکل نداره. منم برای اینکه ممکن بود یه وقت خونه نباشم و دلم میخواست این فرش هر چه زودتر تعمیر شه قبل از اینکه البرت میخواد بیاد خونه، کد ورودی خونمون رو دادم به این کارگره که اگر من خونه نبودم این بتونه خودش بیاد در ورودی رو باز کنه. و بعد رفتم سر کار. وقتی که برگشتم خونه یک اتفاق بسیار وحشتناکی برام افتاد. Started walking downstairs, and then when I walked downstairs, I hear something again. Well, at that point in time, Gannon was on the sofa, and I saw him, and I heard something again, and I walked on around to where so Gannon's room is here, okay. And then there's a storage closet here. Okay. And I heard something, and so I walked to the storage closet to open the storage closet, and when I do, it's him, and he was standing in there. He had on gloves. In the storage closet? Yes. Okay. He had one of the guns, okay. And I was terrified. Okay. So terrified. And then he just knocked me down and like towards Gannon's room. And he was hitting on me. It was like hard, like on the ground. لتیشا میگه اون آقای کارگر اسپانیایی تبار بوده، اسمش اگواردو بوده و من دوروبر ساعت 2:30 بعد از ظهر رسیده بودم خونه و وقتی که رسیدم متوجه شدم یک صدایی داره از بیسمنت میاد و فهمیدم که اوکی اگواردو هنوز خونه ماست و از خونه ما نرفته، احتمالا هنوز کارش رو تموم نکرده. میگه رفتم سمت بیسمنت که حالا ازش جویای کارش بشم که چقدر مونده و چی کار کردی و یه بررسی بکنم که یهو اگواردو به من حمله کرد، یک اسلحه گذاشت روی سرم و من رو تهدید کرد که اگر صدات در بیاد، اگر حرفی بزنی، چیزی بگی، بهت شلیک میکنم و شروع کرد به من تجاوز کردن. ساعت 3:15 دختر خونده لتیشا یعنی لینا از مدرسه به خونه برگشته. اگواردو به لتیشا اجازه داد که از بیسمنت بره طبقه بالا برای اینکه لینا شک نکنه. لتیشا یکم با لینا صحبت میکنه، میگه خیلی تلاش کردم حالت نرمال خودم رو حفظ کنم تا یه وقت لینا نترسه و اتفاق بدی برای لینا نیفته. بهش گفتم که توی بیسمنت نیا، برو مثلا تو اتاقت برای اینکه در امان باشه. بعدم خودم مجبور شدم که دوباره برم سمت بیسمنت چون به اگواردو قول داده بودم که دوباره برگردم و بهم گفته بود اگر برنگردی، اگر فرار کنی مثلا یه بلای سر لینا میارم. وقتی که دوباره برگشتم بیسمنت اگواردو بهم تجاوز کرد مجدد و این پروسه چندین و چند ساعت طول کشید. پلیس ازش میخواد جزئیات بیشتری بده اما لتیشا جزئیات زیادی به یاد نداشت. میگه 2 بار به خاطر ضربه های شدیدی که اگواردو به سرم وارد کرده بود بیهوش شدم و احساس میکنم خیلی دیتیل زیادم نیست به خاطر ضربه هایی که در واقع به سرم خورده. پلیس به لتیشا میگه اگر که تو خودت قربانی هستی، اگر که یک نفر به تو تجاوز کرده، پس چرا از ابتدایی موضوع رو به نیروی پلیس نگفتی؟ خب اینجوری ما میتونستیم یک مظنون اصلی داشتیم. لتیشا میگه من ترسیدم، من مجبور شدم ماجرا رو مخفی نگه دارم به خاطر اینکه از ریاکشن همسرم البرت میترسیدم که برگرده بهم بگه یه روز من خونه نبودم، 2 روز خونه نبودم، یه نفر اومده باعث شده که پسر من دزدیده بشه و حالا مثلا به خودت هم تجاوز شده. حالا نمیدونم یک آدم باید خیلی احمق باشه که وقتی به همسرش، به پارتنرش تجاوز میشه شروع کنه سرزنش کردنش و
تا اونجایی هم که توی این پرونده تحقیق شده البرت همچین کاراکتری نداشته، ولی خب اینا صرفا صحبت‌های خود لتیشاست. من یه جاهایی نمیدونم شاید چند بار گفتم بهش لتیشیا. آخه دقیقاً داشتم چند روز پیش یک پرونده دیگه میخوندم توی یک وبسایتی و یکی از کاراکترهای اصلیش لتیشیا بود و نوشتارش حالا فرق میکنه با لتیشا. این دوتا را شاید قاطی میکنم، در حال ببخشید دیگه، اسمش لتیشاست، سعی میکنم درست بگم. پلیس از لتیشا میپرسه که چرا میترسیدی از ریاکشن البرت؟ میگه آخه به خاطر اینکه اون خیلی وقتا عصبانی میشه، خیلی وقتا دست به کارها و رفتارهای غیر قابل پیش بینی میزنه، ممکنه تصمیم‌های خطرناکی بگیره و من ترجیح دادم به جای اینکه واقعیت رو بهش بگم، الکی بهش بگم گلن رفته بیرون بازی کنه و بعد دیگه برنگشته خونه. دوباره یه تیکه دیگه از داستانی که لتیشا داشت تعریف میکرد که چه اتفاقی افتاده رو براتون بگم. میگه که اگواردو تفنگ گذاشت روی سر من، همینطوری نان استاپ داشت من رو تهدید میکرد و ازم خواست که یک چمدونی براش بیارم. بهش گفتم آخه چمدون من الان از کجا پیدا کنم؟ چمدونمون دم دست نیست، چمدون میخوای چیکار؟ و خیلی با من بد رفتار میکرد. خیلی جاها به من ضربه میزد که مثلا فضولی نکن، دخالت نکن، کاری که میگم و انجام بده. میگه رفتم یه چمدون قهوه‌ای دم دست پیدا کردم، اونو آوردم دادم بهش. موقعی که چمدونو گرفت اومد نزدیک من و دوباره میخواست به من تجاوز کنه. من خسته شده بودم از تجاوزهای مداومش، تلاش کردم که دفاع کنم، تلاش کردم جلوی خودم رو، جلوی اون آدم رو بگیرم، اما چون دید دارم مقاومت میکنم با ته اسلحه محکم ضربه زد به سرم و خب همونجا بودش که من نیمه هوشیار شدم، بیهوش شدم. برای چند دقیقه رو اصلا یادم نیست. نمیدونم چند دقیقه بیهوش بودم، اما وقتی که به هوش اومدم متوجه شدم که اگواردو دیگه توی بیسمنت نیست و از گنن هم هیچ خبری نبود. میگه که من خیلی تلاش کردم با این اگواردو مقابله کنم، خیلی تلاش کردم مبارزه کنم، اما خب واقعا این آدم به لحاظ فیزیکی از من خیلی قد بلندتر و قوی تر بود. اونجا فهمیدم که اگواردو گنن رو دزدیده. اوکی، ما صحبت‌های لتیشا رو شنیدیم، ولی یه سری از جاهای داستانش مشکل داره، تو کت پلیس نمیره. حالا چرا بهتون میگم؟ مثلا این که اونجایی که میگه لینا اومد، اگواردو هنوز تو بیسمنت بود، به من گفت برو با لینا صحبت کن که شک نکنه ولی باز برگرد پیش من. این آدم تو بیسمنت بود، صدای اینا رو نمیشنید. لتیشا میتونست خیلی خلاصه و سریع به لینا بگه با 911 تماس بگیری و بگو جون مادر من در خطره. مثلا یه مهاجمی تو خونه ما اومده، مادرم رو گروگان گرفته، لطفاً هر چی سریعتر برسید، آدرس بده. اصلا در حالی که با 911 پشت خطی برو تو اتاقت. خیلی راحت اینو میتونید. چقدر الان چند ثانیه شد من این حرفو به شما زدم، این جمله رو گفتم؟ تو 10 ثانیه 15 ثانیه میتونست همچین چیزی رو به لینا بگه، اما نگفت. این از این. خب این خیلی عجیبه. مورد بعدی این که بر اساس خط زمانی هایی که داره به پلیس میده، بعد از اینکه اون اگواردو اومده و گنن رو دزدیده و از خونه رفته بیرون و لتیشا به هوش اومده، یک گپ چند ساعته ای افتاده تا اون زمانی که با 911 تماس بگیره. چرا؟ اگر داستان تو درسته، همون لحظه که به هوش میای میری تلفن رو برمیداری و با 911 تماس میگیری. پس چرا یک گپ چند ساعته ای افتاده؟ این خط زمانی چیزهایی که داره تعریف میکنه یا درست نیست یا بسیار عجیبه دیگه. تو اون چند ساعت چی کار میکردی؟ مورد بعدی که باز خیلی برای پلیس عجیب بود اینه که چرا بعد از 2 روز داره موضوع تجاوز و آدم رو با یه گنن رو واسه پلیس میگه؟ چرا همون بار اول نگفت؟ چرا بار دوم که شب بود پلیس باش تماس گرفت گفت بیایم خونت رو بگرد، مثلا تو خونت باید صحبت کنیم، نگفت؟ چرا انقدر فاصله انداخت؟ بارها این آدم فرصت داشت که این داستان رو تعریف کنه و حالا میگه البرت عصبانی میشد. اوکی، تو داری به پلیس اینو میگی، اصلا به البرت نیاز نیست بگی. اتفاقا این سوالها رو از لتیشا هم میپرسن. همین سوالهایی که مطرح شده بود برای پلیس و من برای شما تعریف کردم رو مستقیم از خودش میپرسن. جوابش چی بود؟ nothing. نمیدونست باید چی بگه. تفره میرفت، میپیچوند. هیچ جواب مشخصی نداشت برای این سوالها. جواب قانع کننده ای نمیداد به پلیس. الان تنها مظنون پلیس این اگواردوه و میگن به لتیشا که اوکی باشه، هرچند داستانات واقعا آپندام داره و خیلی عجیب غریبه، اما باشه تو بیا مشخصات ظاهری این اگواردو رو به ما بگو. لتیشا چی میگه؟
مشخصاتی که میده یک مشخصات بسیار کلیه که همین الان شما از یک بچه هم برید بپرسید مثلا مشخصات یک مردی رو بگو، شاید همین حرفا رو بزنه. میگه اگواردو یه مرد 30 ساله اسپانیایی تبار بود، چشم‌ها و موهاش قهوه‌ای بود. همین. لبش چجوری بود، وزنش چجوری بود، مدل چشاش چجوری بود، چی پوشیده بود، تتو داشت نداشت، جای زخمی داشت، هزار تا چیز وجود، موهاش چقدری بود، خیلی چیزا رو شما میتونی بگید، ولی مشخصاتی که لتیشا پلیس داد در همین حد بود. پلیس به دلش بد افتاده بود که بابا اصلا این ایستگاه ما رو گرفته، همچین آدمی وجود نداره، مثل جن و پری که خیالیه، این اگواردو هم یه شخصیت خیالیه. ولی به هر حال وظیفه‌شون این بود که دابل چک کنن و برن مطمئن شن از حضور داشتن یا نداشتن، وجود خارجی یا وجود نداشتن خارجی این آدم. میرن تمام خونه های اون مناطق و چند تا نیرو میفرستن، چک میکنن، تمام کارگرها رو بررسی میکنن، اما تنها کارگری که پیدا نمیکنن توی اون خونه ها کارگر اسپانیایی تبار 30 ساله بودش. یعنی مثلا شاید با ملیت های دیگه بود، با سن های دیگه بود، اما اصلا یک آدم 30 ساله اسپانیایی تبار وجود نداشت ما بین کارگرها توی اون خونه های اطراف. پس پلیس به این نتیجه میرسه که اصلا اگواردو شخصیت خارجی نداره. لتیشا که زیر بار نمیرفت، وقتی پلیس بهش میگه که بابا اصلا همچین آدمی وجود نداره، میگه که نه من با چشای خودم دیدم. یعنی چی وجود نداره؟ پلیس میگه خیلی خوب، ما باید بیایم بیسمنت و بیسمنت رو چک کنیم، چون بر اساس چیزهایی که تو داری میگی الان یک مدل کرایم سینه اون بیسمنتتون. و وقتی که میرن بیسمنت رو چک کنن میفهمن لتیشا کار خیلی عجیبی کرده و با این کارش تمام مدارک جرم اگواردو رو کامل از بین برده. چی کار کرده بود؟ لتیشا کل خونه و بیسمنت رو تمیز کرده بود. لتیشا خودش ادعا میکنه من وقتی نروس میشم، وقتی عصبی میشم، وقتی میزان استرسم میره بالا، شروع میکنم به تمیزکاری. اما پلیس بسیار به لتیشا مشکوک بود. الان پلیس فهمیده بود که چرا چندین ساعت طول کشیده تا لتیشا با 911 تماس بگیره و گزارش مفقودی گنن رو بده، چون این خانم مشغول تمیز کردن کل خونه بوده. قطعاً یه چیزی این وسط درست نبود، قطعاً لتیشا داشت یک چیزی یا چیزهایی رو پنهان میکرد، قطعاً حقیقت رو نگفته بود هنوز. و خب همونجایی که ادعا کرده بود به من تجاوز شده و هنوز 48 ساعت نگذشته از این تجاوز، پلیس ازش میخواد که بذار ما معاینت کنیم، یعنی یک پرستاری بیاد، یک پزشکی بیاد و معاینت کنه، شاید از طریق این معاینه ما به دی ان ای این اگواردو برسیم. مگه نمیگی همچین آدمی وجود داره و پیداش کنیم، دستگیرش کنیم. ولی لتیشا اینجوری بودش که نه، من نمیخوام کسی منو معاینه کنه. اینترویوشون که تموم شد، لتیشا خیلی اصرار داشت که خب حرفمون تموم شد دیگه، من همیشه بهتون گفتم دیگه، من میخوام برم خونه. پلیسا بهش اجازه ندادن، گفتن نه باید بیشتر بشینیم، ما باهات بیشتر کار داریم. موبایلش هم ازش گرفتن. حتی لتیشا ناراحت میشه، میگه یعنی چی شما نمیتونید منو اینجا نگه دارید، موبایلمو نمیتونید ازم بگیرید؟ اما پلیس درخواست مجوز برای این کار رو کرده بود، داده بود و مجوز این کار رو هم داشتن. یه ذره از اتاق میزنن بیرون، یه چندین دقیقه لتیشا رو تنها بذارن توی اتاق بازجویی و از دور، از حالا مثلا دوربین ها از پشت اون پنجره اینا نگاش کنن، ببینن که این آدم ریاکشناش چیه، این آدم رفتارش چیه. و میبینن لتیشا چند تا دستمال کاغذی پشت سر هم برداشت از روی میز، گذاشت توی شلوارش و بعد شروع کرد مامورهای پلیس رو صدا زدن. وقتی که مامورهای پلیس میان بهشون میگه که من انقدر فشار استرسم زیاد بوده که توی خودم ناخودآگاه ناخواسته ادرار کردم و واقعا هم ادرار کرده بود. ولی خب پلیسا نمیتونستن اینو ثابت کنن که تو واقعا خواسته تو خودت جیش کردی یا ناخواسته. برای همین میگه که من باید برم به سرویس بهداشتی. میگم باشه اوکی برو. میره دستشویی خودش رو تمیز میکنه، میاد بیرون و یهو شروع میکنه میگه من تنگی نفس دارم، من توی قفسه سینم درد احساس میکنم، حالم بده، نمیتونست درست نفس بکشه، نفسهاش بریده میشه. و خب چون اینا علائم بسیار جدی هستن و پلیس چه خوشش بیاد چه خوشش نیاد، چه احساس کنه طرف دروغ میگه چه واقعیه، باید بلا استثنا شخص رو به بیمارستان برسونن، این کار رو میکنن. با آمبولانس تماس میگیرن، میان، آمبولانس برش میداره میبره، لتیشا رو میبرن بیمارستان. و اینو در نظر بگیرید لتیشا الان تحت بازداشت پلیس نیست، یعنی مثلا دستبند به دست و اینا ببرنش بیمارستان نیستش. این موضوع مهمه.
میرسن بیمارستان، اما خب چند تا از نیروهای پلیس هم باهاش همراه بودن چون بالاخره کار داشتن باهاش. به محض اینکه میرسن توی بیمارستان، لتیشا اینجوری با بشکن حالش خوب میشه. توی یک اتاقی بود، خوابیده بود، منتظر بود یک دکتری بیاد معاینش کنه. نیروهای پلیس هم حق نداشتن توی اون اتاق برن و لتیشا یه جوری یواشکی در میره، با یه تلفنی که توی بیمارستان بود زنگ میزنه به یکی از دوستاش، بهش میگه سری بیا دنبالم. دلایلش رو توضیح نمیده، فقط میگه که بیا منو مثلا از دم این بیمارستان بردار و خیلی راحت از بیمارستان فرار میکنه. حالا شاید این سوال براتون پیش میاد، خب فرار کرده، پلیس باید دستگیرش کنه؟ نه، چون رسما بازداشت پلیس نبوده این آدم و میتونسته هر موقع که دلش میخواد خارج شه. اون حکمی که لتیشا رو نگه دارن، گفتم پلیس درخواست کرده بود، اما هنوز حکم 100% از سمت اردرش به اصطلاح از سمت کورت نیومده بود و پلیس قانونی نمیتونست این آدم رو به زور مثلا برای چندین و چند ساعت نگه داره. پس عملا لتیشا کار غیر قانونی نکرده بود، اما بسیار زیاد شک پلیس ها رو به خودش زیاد کرده بود. پلیس میگه خیلی خوب، حالا که همکاری نمی‌کنی و داری ما رو بازی میدی، ما میدونیم چیکار کنیم. مجوز بازرسی خونه لتیشا رو بالاخره میگیره. مجوز دسترسی به دوربین‌های مداربسته، به اکانت فیسبوک، اپل، گوگل، تاریخچه تماس‌های لتیشا، به همه اینا حالا الان میتونست دسترسی داشته باشه با جواز. پلیس از همسایه‌ها در مورد روز مفقودی گنن میره دوباره سوال میپرسه. همسایه روبروی لتیشا یه CCTV داشت که کل محوطه خونه لتیشا رو پوشش میداد و ازش میخوان که این فیلم‌ها رو در اختیار ما قرار بده. وقتی فیلم ها رو شروع میکنن تماشا کردن، میفهمن که اون روز به جز لتیشا، گنن، لینا و البرت هیچ شخص دیگه‌ای وارد خونه نشدن. پس دیگه پلیس 100% مطمئن میشه که لتیشا بهشون دروغ گفته در مورد اینکه یک مرد اسپانیایی تباری اومد به من تجاوز کرد و بلا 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 و گنن رو دزدید. حالا تمام داستان ها. این رو هم بهتون بگم، لتیشا به پلیس گفته بود که به من تجاوز کرده، چندین و چند بار به من ضربه زده، منو کتک زده، آسیب به من رسونده. اینا رو خیلی با آب و تاب و گریه داشت تعریف میکرد. ولی موضوع اینه که هیچ زخمی پشت سرش، روی بدنش، هیچ جاش وجود نداشت و اینجوری که لتیشا داشت میگفت این آدم به من حمله کرده، امکان نداره شما بالاخره یک کبودی زخمی چیزی رو بدنت نباشه. رو بدن این آدم نبود. خونه این خانواده 230 متر مربع بود. 2 تا گاراژ داشتن، 4 تا اتاق خواب داشتن و 3 تا دستشویی حموم. 2 تا اتاق و یه حموم هم توی بیسمنت بود و یک اتاق مثلا میشه گفت اتاق ابزارالات نیمه کاره هم داشتن. روزی که گنن مفقود شد، البرت به مامورهای پلیس اجازه داده بود که هر چقدر میخواید برید و هر جای خونه رو دوست دارید بگردید. ولی خب لتیشا همکاری نکرد دیگه. برای همین الان که مامورا حکم داشتن، خب میتونستن خیلی کاملتر همه جا رو بازرسی کنن. میرن از بازرسی اتاق خواب گنن شروع میکنن. اتاق خواب گنن کجا بود؟ اتاق خوابش توی بیسمنت بود. مایع لومینال برمیدارن، همه جا رو با این مایع به این مایع آغشته میکنن، رو در، دیوار، روی تخت، روی محوطه گاراژ و میبینن که روی تخت و در محوطه گاراژ و یه سری جاهای دیگه لکه های خون پیدا شده. الان دیگه پلیس مطمئن شده بود که توی اتاق گنن یه اتفاقی افتاده، چون رو تختیش کاملا پر از خون بود، خون روی فرش اتاقم پاشیده بود و حتی به زیر فرش هم نفوذ کرده بود. این یعنی اینکه پای میزان خیلی زیادی از خون در میونه که رفته تا زیر فرش. ولی خب یکی همه اینا رو تمیز کرده دیگه، یعنی فقط با لومینال فهمیدن که این میزان خون وجود داشته توی اون بخش از خونه. حتی میفهمن که روی دیوار هم یک عالمه خون پاشیده شده بوده، ولی بدون لومینال بدون لومینال شما وقتی نگاه میکردید دیوار رو هیچ خونی نمیدیدید. این یعنی اینکه یک نفر بسیار عالی دیوار رو تمیز کرده بود. از این بخش ها نمونه DNA برمیدارن و متاسفانه DNA متعلق به گنن بود. خب وقتی که این خون متعلق به گننه، یعنی این که احتمال خیلی زیاد گنن مرده.
اما حالا چطوری مرده؟ 3 تا احتمال پلیس میداد. چون جسد نداشت نمیتونست با قطعیت بگه. احتمال اول این بودش که خب گنن بر اثر ضربه های چاقو به قتل رسیده. احتمال دوم این بودش که گنن با یک شیئی، حالا هر شیئی، به شدت بهش ضربه خورده و مورد شکنجه قرار گرفته، برای همین انقدر همه جا پر از خونه. و مورد سوم این بودش که با گلوله بهش شلیک شده. مورد که نه دیگه، احتمال باید بگم، احتمال بهتره. حالا الان پرونده گنن تبدیل شده از پرونده یک کودک مفقودی، تبدیل شده به یک پرونده قتل. از اونجایی هم که این کیس بسیار کیس جدی بود، پایه جون یک کودک در میون بود، FBI به سرعت میاد پرونده رو میگیره دستش. کل نیروهای پلیس، کل نیروهای FBI به طور کل جمع‌بندی 5 بار کل خونه رو میگردن و هر بار هی تلاش داشتن که بتونن مدارک بیشتری پیدا کنن. گفتیم موبایل لتیشا رو هم گرفته بودن دیگه و دیگه الان پلیس حکم داشت که کامل بازرسی تو همه جا انجام بده. توی موبایل لتیشا به 2 تا عکس برمیخورن. این 2 تا عکس ساعت 8:13 و 8:17 صبح، دقیقاً صبح همون روزی که گنن مفقود شده بود، گرفته شده بودن. توی عکس‌ها گنن روی تختش خوابیده بود، کنار تخت گنن اون کنسول بازیش هم بود. اگه یادتون باشه اوایل لتیشا به پلیس گفته بود که فکر میکنه گنن از خونه فرار کرده چون کنسول بازیش هم با خودش برده. بعد کلا این حرفش خیلی هم عجیب بود، چون ببینید کنسول بازی چیز سبکی نیست که مثلا یک کیف پول چند گرمی نیست که بچه بزنه زیر بغلش و با خودش از این ور به اون ور ببره. برای یه بچه 11 ساله وزنش میتونه سنگین باشه. حالا اینو داشته باشید بریم سراغ چیزای دیگه‌ای که پلیس توی دوربینا دید. پلیس تو دوربینا میبینه که ساعت 10:16 صبح همون روز مفقودی لتیشا و گنن سوار ماشین لتیشا میشن و از خونه میزنن بیرون. ساعت 2:19 بعد از ظهر برمیگردن، اما به خاطر موقعیتی که دوربین قرار گرفته بود مشخص نبودش که آیا گنن و لتیشا هر دو از ماشین پیاده شده خارج شدن یا لتیشا تنهایی از ماشین خارج شده. یعنی ماشین یه جوری بودش که فقط پلیس ها لتیشا رو میدیدن. از اون طرف وقتی که بیشتر گوشی لتیشا رو داشتن بررسی میکردن میفهمن توی 4 روز گذشته 10 ساعت رو توی فیسبوک وقت گذرونده. موقعی که با ماشین با گنن بیرون بوده موبایلش رو با خودش نبرده بوده. ساعت 10:37 صبح لتیشا و گنن توی یک پت استوری دیده شده بودن، اما مشخص نیست که تا ساعت 2 بعد از ظهر که رسیدن خونه مشغول چه کاری بودن، چون فاصله اون پت استور تا خونهشون فقط نیم ساعت بود. ساعت 12:06 بعد از ظهر البرت به موبایل گنن تکست داده بود که هی باری، مثلا سلام رفیق، و 1 ساعت و ربع بعد گنن جواب داده بود میشه امروز ویدیو گیم بازی کنم، و البرت تکست داده بود که نه امروز نمیشه. حالا داستان این که اجازه نداشت ویدیو گیم بازی کنه چی بود؟ چند روز گذشته مثل که پسر خیلی خوبی نبوده، یک تنبیه کوچیکی براش در نظر گرفته بودن و عنوان پانیشمنت گفته بودن فعلا نمیتونی ویدیو گیم بازی کنی. این آخرین پیامی بود که به موبایل گنن ارسال شده بود، فرستاده شده بود. بعد از اون یک چیزی توی سرچ هیستریش وجود داشت که اگر موبایلم خاموش بشه آیا والدینم بازم میفهمن که من کجام یا نه. که الان پلیس داره به این فکر میکنه که اصلا گنن اینو سرچ نکرده توی گوشیش و این کار خود لتیشاست که بعدن میخواد به پلیس زنگ بزنه مستقیم بگه که این بچه خودش از خونه رفته بیرون. چون بالاخره لتیشا درسته یه جاهایی خیلی احمقانه رفتار کرده، اما اونقدر هم آدم احمقی نبود و با خودش میدونست، فکر کرده بود به این موضوع که اگر پرونده کیدنپینگ باشه و مثلا یهو مردر بشه و اینجور چیزا خیلی بدجور جلو میره، بهتره که پرونده رو بتونم جوری نشون بدم به پلیس، داستان رو در واقع، که انگار گنن خودش از خونه گذاشته رفته بیرون. اینجوری هم گنن حذف شده، نیست شده، همین که اونقدر پلیس زوم آنچنان زیاد و شدیدی نداره روی این موضوع. ساعت 3:15 بعد از ظهر توی دوربینا پلیس میبینه که لینا از مدرسه به خونه برگشت. از اون طرف لینا رو برده بودن تا با نیروهای پلیسی که مخصوص کودکان و نوجوانا هستن اینترویو بکنه.
لینا میگه که من وقتی وارد خونه شدم مادرم لتیشا بهم گفتش که گنن خوابیده و من چون عادت داشتم مثلا میرسم گنن رو بغل کنم بوس کنم بذاره با هم بازی کنیم. گفتش که نه گنن خوابیده الان نمیتونی ببینیش بذار هر وقت بیدار شد و بهم گفتش که من امروز خیلی کار دارم برو تو اتاقت یا اینکه برو از خونه بیرون برو بازی کن. خب لینا هم بچه است دیگه رفته بود دوچرخه‌شو برداشته بود رفته بود بیرون واسه خودش دوچرخه سواری کنه و بازی کنه. چی بهتر از این آدم میرسه خونه مادر و پدرش بهش نگن بدو برو مشقاتو بنویس بدو برو بازی کن. لینا هم از خونه زده بوده بیرون. خب این از لینا. دوباره ساعت 3:55 البرت به گنن تکست داده بود سلام رفیق هیباری و این مسیج تا ساعت 7:40 سین نشده بود. همون موقع ها لینا هم برگشته بوده خونه. هارلی لینا رو بر می داره با ماشین با هم میرن بیرون. همینجوری که بیرون بودن لتیشا به هارلی پیام میده که تو راه برگشتنه برای من محلول پاک کننده فرش، جوش شیرین و کیسه زباله بخر. خب این لوازم توی همچین پرونده هایی اصلا نشونه خوبی نداره. هارلی از همه جا بیخبر این وسایل رو میخره با این وسایل به خونه برمیگرده. حتی رسید خرید این وسایل هم بعدن توی ماشین لتیشا پلیس داشت تحقیق میکرد پیدا میکنه. گفتیم البرت مأموریت کاری بود دیگه اما اون روزی که میفهمه پسرش گم شده کار و شغل و مأموریت و همه چی رو ول میکنه و به سرعت خودش رو از اوکلاهاما میرسونه به شهر خودشون. به لتیشا میگه که من دارم برمیگردم ببینم این بچه چی شده چرا ازش خبری نیست و خیلی نگرانم و اصلا نمیتونم روی کار تمرکز کنم و اینا. از همه جا بیخبر از این که از امروز به بعد زندگی من قراره خیلی از این رو به اون رو بشه خیلی همه چیز توی زندگیم تغییر کنه. لتیشا بهش میگه که من دم فرودگاه میام دنبالت. همین کارو هم میکنه میره دنبال البرت اما یه کار عجیبی میکنه با ماشین خودش نمیره با یک ماشین اجاره‌ای میره. وقتی که البرت ازش میپرسه چرا این کارو کردی چرا با ماشین خودت نیومدی دنبالم میگه که آخه نمیخوام خیلی کیلومترش بالا بره و مثلا حالا آدم بعدش بخواد رد کنه بره ماشینو خب کیلومترش زیاد میشه چرا بیخودی. این یه بهانه خب ماشین خریدی که استفاده کنی دیگه. حالا چرا پلیس اصلا به البرت شک نکرده؟ به خاطر اینکه از همون ابتدا البرت خیلی با پلیس همکاری کرد. مثلا گفتم بهتون به پلیس گفته بودش که برید خونه رو هر چقدر که دوست دارید بگردید. آقا پسر من مفقود شده. یا از اون طرف ریاکشنش به مفقودی پسرش بسیار ریاکشن طبیعی بود. حالش بد بود، استرس داشت. تمام تلاششو میکرد با پلیس همکاری کنه و خب اینا همه داره نشون میده که وقتی البرت انقدر همه چیش نرماله ریاکشنش نرماله و لتیشا انقدر حرفاش عجیب و غریبه چند پهلوه ریلکس اصلا انگار نه انگار که مثلا چیزی شده زوم پلیس از رو البرت میاد رو لتیشا دیگه. البرت با آدم‌های دیگه غریبه هایی که داوطلب شده بودن دنبال گنن بگردن همراه میشه از این ور به اون ور خیابون‌ها رو شروع میکنن راه رفتن و این در حالی بود که لتیشا مونده بود تو خونه. پلیس الان همه جا رو گشته و خیلی به لتیشا شک دارن. مطمئنن 100% لتیشا یک دستی تو مفقودی گنن داشته اما نمیتونن مستقیم اتهامی بهش وارد کنن چون هنوز مدرک سفت و محکمی ندارن. برای همین فعلا استاپ کردن. استاپ که یعنی به ظاهر هنوز دارن رو پرونده کار میکنن هنوز تمام حواسشون به لتیشا هست اما به ظاهر کشیدن عقب. توی این خط زمانی که هستیم چند هفته از گنن هیچ خبری نیست. پلیس میدونه که لتیشا کاری کرده. البرت هر روز داره با آدم‌های غریبه میره بیرون میگرده. لتیشا باهاش همراه نمیشه یا میمونه تو خونه یا ماشینشو برمی‌داره میره بیرون شروع میکنه دور زدن. ماشینی که میگفت من فرودگاه نمیدم دنبالت کیلومترش نره بالا الان میره دور میکنه باش. و حتی بعد از چند وقت کلن مووت میکنه از تو خونه. لوازمشو برمی‌داره و با دخترش هارلی میرن به یک هتلی. این رفتار لتیشا خیلی عجیب بود. هارلی هم خبر نداشت مادرش برای چی داره میره تو هتل. فقط مادرش بهش گفته بود من دیگه تو اون خونه نمیخوام زندگی کنم من خسته شدم من میخوام برم توی یه هتل تا تکلیفم مشخص شه یه جایی رو برای زندگی پیدا کنم تو هم باید بیای پیش من تو بچه منی نه بچه البرت و نمیخوام که پیش البرت باشه. یعنی هارلی هم اینطوری بود که باشه دیگه من میام از همه جا بیخبر بود. خیلی رفتار لتیشا البرت رو اذیت کرده بود به خاطر اینکه البرت با خودش میگفت بچه من الان گم شده و تو به جای اینکه
کنار من باشی، یک مرهمی باشی روی این زخمی که برام به وجود اومده، گذاشتی رفتی تو هتل. اما انقدر ذهنش درگیر مفقودی گنن بود که خیلی تایم اینو هم نداشت با لتیشا راجع به این موضوع بحث زیادی بکنه. الان پلیس هرچی مدرک نیاز داشته و میتونسته رو از خونه لتیشا و البرت جمع آوری کرده دیگه. دوباره بعد از چند وقت لتیشا رو برای بازجویی میگن باید بیای پلیس استیشن. لتیشا میره به پلیس استیشن با چی؟ با همون ماشینی که از روز مفقودی خبری از ماشینش نبود، پلیس ندیده بودش. خب این خیلی برای پلیس عجیب بود، به خاطر اینکه این ماشین هم جزو ماشین‌هایی بود که پلیس باید بررسی می‌کرد و نبود. تا این ماشین رو می‌بینن مجوزی براش اقدام می‌کنن که بتونن داخل ماشین رو هم بازرسی کنن و خب یه ذره میخوره تو ذوقشون. چرا؟ چون کل ماشین خیس بود. لتیشا قبل از اینکه بیاد پیش پلیس ماشین رو برده بوده کارواش، از این کارواشایی هم که تو و بیرون و همه جا و تا تو اگزوزو بشورن و بسابن. ولی خب پلیس اینجوری بود که تو خیلی زرنگی، اوکی من از تو زرنگترم. بررسی های بیشتر انجام میدن با یه سری تکنیک های خفن‌تر، متوجه میشن که قبلاً توی ماشین لتیشا آثار خون وجود داشته. یه چیز دیگر رو هم میفهمن، توی دیتای جی پی اس ماشین میفهمن که لتیشا روز مفقودی گنن به یه منطقه متروکه‌ای رفته بوده که 75 مایلی خونشون بوده. نیروهای پلیس میرن اون منطقه رو میگردن، اما خب هم منطقه بسیار وسیع بود، همین که چیز خاصی دستگیرشون نمیشه و بی نتیجه برمیگردن. خود البرت و مادر خونی گنن لندن، نمیدونم یادتون هست اوایل پرونده ازش صحبت کردیم. با رسانه ها، با کنفرانس های خبری خیلی صحبت میکنن. حالشون بد بود، گریه میکردن، واقعا بیقرار بودن. از مردم عاجزانه میخوان که اگر اطلاعاتی در رابطه با پرونده گنن دارید خواهشاً از ما دریغ نکنید، خواهشاً هر چیزی میدونید با پلیس در میون بذارید. لتیشا وقتی میبینه لندن و البرت رفتن توی کنفرانس خبری صحبت کردن، خیلی تحت تاثیر قرار میگیره. البته من به نظرم تحت تاثیر قرار نمیگیره، یعنی حالتی بود که اوه ریدم آبم قطعه، برم یه جایی سنگی کلوخی چیزی پیدا کنم جمع جورش کنم این ریدمان. این فکر تو سرش بود. anyway حالا گفتن تحت تاثیر قرار میگیره، ما همین رو میگیم و از رسانه ها میخواد که من هم میخوام با یک کسی صحبت کنم، این وقت از قافله عقب نمونه. خبرنگارا میان، قرار میشه یک کنفرانس 10 دقیقه‌ای داشته باشه. خب اول شروع میکنه خودش رو معرفی کردن. اولین سوال رو خبرنگار ازش میپرسه، میگه که میشه در رابطه با آخرین باری که گنن زنده دیده شده با ما صحبت کنین؟ و لتیشا اینجوری جواب میده که من اجازه ندارم در رابطه با کیس گنن صحبت کنم. من نمیتونم اطلاعاتی راجع به کیس گنن به شما بدم. کیس این بچه هنوز بازه. مومن تو خودت خواسته بودی بری با خبرنگارا صحبت کنی. خیلی یا خودت بگی من میخوام با رسانه ها صحبت کنم، بعد که رسانه ها میان باید صحبت کنم بگی من نمیتونم صحبت کنم. من خیلی اینجا خندیدم خودم. یه چیز دیگهش که خیلی توی مصاحبهش عجیب بود این بودش که روبروی دوربین وای نستاده بود. حالا فیلمشو براتون میذارم. روبروی دوربین وای نستاده بود. توتونشو کرده بود به دوربین، اینک آفتابی زده بود، حالتی بود که اصلا نمیخوام چهره‌ام معلوم باشه. خب چرا؟ این که به خبرنگار گفت من نمیتونم راجع به گنن صحبت کنم به این معنا هم نبود که یعنی کنفرانس خبری رو ادامه ندن، مصاحبه رو باش ادامه ندن. شروع میکنه به یه سری دروغ‌های دیگه گفتن. چرا میگم دروغ؟ به خاطر اینکه تابلو بود دروغه. میگه که من توی این چند روز اخیر همش دنبال گنن بودم. خب ما میدونیم این حرف دروغه. هیچ کس لتیشا رو ندیده بود که تو هیچ گروهی جوین شه، هیچ جا بره. میگه من با ماشین داشتم میرفتم دنبالش میگشتم. خودم من دوست نداشتم با مردم برم. میگه مردم دارن به من تهمت میزنن. بعضی ها من رو به مرگ تهدید کردن که خب باز این حرفش هم یک ادعاه، یعنی هیچ جا ما هیچ کسی رو ندیدیم که تهدیدی بکنه. چون ببینید الان تو این خط زمانی پلیس خیلی به لتیشا شک داره. پلیس هنوز این موضوع رو پابلیک نکرده. مردم فقط میدونن یه بچه 11 ساله‌ای گم شده. حالا نمیدونن مادر اصلیش مظنونه، پدرش مظنونه، پدرش مظنونه یا نامادریش. اینو مردم نمیدونن. چجوری بعد مردم پس مادن تو رو به مرگ تهدید کردن؟ خب این حرف دروغه دیگه. تو صحبتاش میگه که من مطمئنم گنن بالاخره برمیگرده خونه و اون موقع است که همه مردم به من یک عذرخواهی بدهکارن.
خیلی توی این مصاحبهش از مادر تنی گنن لاندن بد صحبت میکنه، خیلی بد راجبش حرف میزنه. میگه آره من 2 ساله که دارم از گنن مثل چشمای خودم مراقبت میکنم. چرا؟ به خاطر اینکه مادر اصلیش حاضر نیست بچه‌شو نگه داره. 2 ساله حاضر نشده بیاد این بچه رو ببینه. حالا این در صورتی که ما میدونیم لندن حکم داره از دادگاه به خاطر اعتیاد الکلش نمیتونه زیاد واقعا گنن رو ببینه. اما اینها چیزای خیلی مهمی نبود که توی این کنفرانسش میخواستم براتون تعریف کنم. اینا همه واقعا چیزهای جزئی بود بره کنار. یه کاری میکنه، یک حرفهایی میزنه که خودشو لو میده. حرفهایی رو میزنه که شک پلیس و مردم بهش خیلی زیاد میشه. بریم من بخشی از این ویدیوشو براتون بذارم و اگر که طرفدار ژانر جنایی باشید این ویدیو رو که ببینید میفهمید سوتیش چیه. بریم ببینیم، منم متوجه میشید سوتیه چی بوده. You know, he's always helpful, and he was always so helpful with the dogs around the house, and we have 2 little cute dogs, and he was always like a person I could say, Gannon, can you go do this? And he would do it right away. You know, sometimes with kids we have to remind them and things like that, and that's okay, but he was so sweet and able to help anyone. He could notice when you're sick and say, are you okay? And such a kind heart. الان بهتون میگم سوتی لتیشا چی بوده، ولی خیلی دوست دارم ببینم چند تاتون درست تونستید حدس بزنید. پس اگر که میتونید یه لحظه ویدیو رو پاز کنید، برای من یه کامنت بذارید ببینم حدستون درسته یا نه و بریم که جواب درست رو بهتون بگم. لتیشا اول صحبت‌هاش داشت از فعل‌های زمان حال استفاده می‌کرد برای صحبت کردن راجع به گنن، برای تعریف کردن ازش. اما یک مقدار که از حرف زدنش میگذره، حالتی که حواسش پرت میشه، اشتباهی شروع میکنه زمان گذشته، فعل‌های گذشته رو به کار بردن. اوایل مصاحبهش میگه من مطمئنم گنن برمیگرده، گنن اینجوری هست، گنن اونجوری هست. اما یه ذره بیشتر که صحبت میکنه یادش میره که باید از فعل گذشته استفاده کنه، نباید از فعل گذشته استفاده کنه. میکنه این کارو چون فقط و فقط لتیشا الان توی دنیا مطمئنه که گنن مرده. دیگه نمیشه برای یک شخصی که از دنیا رفته فعل حال آورد و بلا استثنا شما فعل گذشته به کار میبری و شروع میکنه اینجوری گفتن که گنن اینجوری بود، گنن خیلی مثلا پسر فلانی بود، اینجوری بود اونجوری بود، هی بود هی پست گذشته. متاسفانه یه سری از فیلم های CCTV کامرایی که برای مثلا در و همسایه البرت و لتیشا بوده پخش میشه. باز دوباره چندین و چند بار دیگه البرت توی کنفرانس های خبری شرکت میکنه، از مردم میخواد که توی پیدا شدن پسرش بهش کمک کنن. این فیلم ها که پخش میشه مردم شروع میکنن به تئوری پردازی راجع به فیلم ها و حالا اتفاق های ممکنی که میتونه برای گنن افتاده باشه. لتیشا وقتی میبینه که نه، مثل این که کیس گنن خیلی بزرگتر از اون چیزی شد که واقعا فکرشو میکرد، تصورش رو میکرد، توی فیسبوکش یه پستی میذاره، یک متن خیلی طولانی میذاره. من این متن رو براتون میخونم. مینویسه که میدونم با گفتن این حرفا قراره بد به نظر بیام، ولی برام مهم نیست چون باید حقیقت رو افشا کنم. اونایی که در مورد فیلم‌ها تئوری دادن آدم‌های توهمی هستن. اولا همسایه در ازای پول اون فیلم‌ها رو به پلیس فروخته. دوما پلیس همه فیلم‌ها رو منتشر نکرده، بخشی از فیلم‌ها رو منتشر کرده و این یک تاکتیکه. در حالی که ما دنبال گنن داریم میگردیم مردم نادان سرگرم بشن. مادر گنن لندن پشیزی به بچه‌هاش اهمیت نمیده. اون به گنن ابیوز میکرد، بچه رو توی شرایط نامناسب قرار میداد، گنن رو به محله های خلافکارا میبرد یا این بچه رو پیش همسر معتادش تنها میذاشت. من عکس هایی از این مادر دارم که ثابت میکنه اون هم مثل همسرش مواد مصرف میکنه و فقط درگیر اعتیاد به الکل نیست. البرت بارها و بارها این زن رو از دست خلافکارها نجات داده، اما این آدم نمیخواد به زندگی درست برگرده. لندن چندین بار مدرسه گنن رو عوض کرده، حتی اسباب بازیاشو فروخته تا بتونه با پول اسباب بازی‌های بچهش مواد بخره. گنن یه جایی اون بیرونه و بالاخره صحیح و سالم به خونه برمیگرده. به جای تئوری پردازی‌های احمقانه بهتره یکم تلاش کنید و برای پیدا کردن گنن یک ریواردی در نظر بگیرید. دست از بولی کردن من
بردارید و کمک کنید گنن با آغوش گرم خانواده‌اش برگرده. لتیشا با منتشر کردن این پست توی فیسبوک فقط داشت به بقیه میگفت من یک شخص نارسیسیست هستم و با خراب کردن بقیه دارم تلاش میکنم که خودم رو خوب نشون بدم، یا حتی توی یه سری از بخش‌هایی از متنش خودم رو قربانی نشون بدم، من قربانیم، و یه جوری مثلا تمرکز پلیس رو از روی اصل پرونده برداره، تمرکز مردم رو برداره. نمیدونست که پلیس الان مظنونشون رو پیدا کردن و قرار نیست به این راحتی ها ولش کنن، اونم خودتی. مردم خیلی شروع میکنن بهش حمله کردن که تو اگر دیگه میدونی اینجا مردم یه ذره شک کرده بودن به لتیشا که تو اگر پاتگیر نیست برای چی خون توی پلیست ماشین پیدا کرده بوده. پرونده طولانیه دیگه، مغزم داره رسما کلماتو چیز میکنه که آره چرا پلیس توی ماشین تو خون پیدا کرده بود. و لتیشا جوابش این بودش که اون خون متعلق به گنن بود، ولی اولا که اون خون خیلی جزئی بود، دوما این که چند وقت پیش گنن داشته بیرون بازی میکرده، در اثر بازی خورده بوده، زمین پاش سقف شده، نشوندمش تو ماشین که حالا مثلا ببرمش پاشو پانسمان کنم و ضد عفونی و اینا، خب خونش ریخته تو ماشین، چیز عجیبی نیست. گفتیم یه سری فیلم‌ها پخش شده بود دیگه، یعنی مردم دیده بودن که اون روز مفقودی گنن این آدم چند بار با ماشین رفته بوده اومده. چی کار کردی؟ کجا رفتی اینقدر با ماشین که ثبت شده؟ این رو هم بهش مردم حمله میکنن. به لتیشا میگن چرا انقدر اون روز مفقودی هی رفتی اومدی، چیزی رو داشتی جابجا میکردی، کاری داشتی میکردی، اینقدر باید رفت آمد میکردی؟ و میگه نه، اون روزم همون باز مربوط به پای گنن بود، من مجبور شدم چند بار برم بیام براش سری مایحتاج و پانسمان و چیزایی که واسه پاش نیاز داره بخرم. این رفت آمدش هم که میگه یعنی در گاراژشون 10 بار باز و بسته شده بود، 10 بار اون روز این لتیشا رفته اومده. خب خیلی تعداد زیادیه، من واسه اساس کشی هم 10 بار از در خونم نمیرم بیرون و بیام. پلیس از موبایل لتیشا یه سری عکس‌های دیگه پیدا کرده بود، یه سری عکسایی که مربوط به همون روز مفقودی بود، اون روز گرفته شده بود. حالا اینا رو بیشتر بهتون میگم. یکیش یه سلفیه که لتیشا توی ماشین با گنن گرفته بود و توی این سلفی و عکس گنن سالمه، خوشحال به نظر میرسه، داره لبخند میزنه. عکس بعدی رو بهتون میگم. اول خود لتیشا رو بگم که البرت هم خیلی توی این نقطه از دست لتیشا ناراحت، عصبانیه، به خاطر اینکه لتیشا حرفش رو پیش همسرش هم یه سره عوض میکرد و با البرت هم رو راست نبود. ببینید 3 داستان مختلف راجع به دزدیده شدن گنن به البرت تحویل داده بود. اول گفته بودش که گنن رفته با دوستاش بازی کنه و دیگه هیچ وقت برنگشته خونه. بعد گفته که اگواردو، یعنی همون مرد اسپانیایی تباره، گنن رو دزدیده و به خودش هم تجاوز کرده. و بعد در آخر گفت بلافاصله وقتی که ما سوار ماشین شدیم یه خلافکار تحت تعقیبی به نام کوینسی براون، یه همچین چیزی، تهدیدمون کرده و میخواسته ماشین رو بدزده. این خلافکار اومده اول به لتیشا تجاوز کرده، بعدم رفته توی اتاق گنن و به گنن از مقعد تجاوز کرده و به خاطر همین تخت و اتاق گنن پر از خون بوده. خب مشخص لتیشا هیچ آیدیایی از موضوع تجاوز و حتی شدیدترین تجاوز به مقعد یک نفر رو نداره و در اثر هیچ گونه فقط تجاوزی همچین اتفاقی نمیفته، مگر اینکه شخص متجاوز برای تجاوز از یه سری اشیا و اجسام خارجی استفاده کنه، اجسامی که مثلا حالا اسباب بازی جنسی نیستن و اون هم در عرض چند دقیقه باز این اتفاق نمیفته. ما پرونده داشتیم، چک کردیم، یک آقایی که با دوست دخترش این کار رو میکنه و توی چندین و چند ساعت با یه سری اشیای خارجی، فکر کنم یادتون اومد کدوم کیس رو میگم، خیلی کیس خشنی بود، به دوست دخترش تعرض میکنه و این عملیات یک عملیات 1-2 دقیقه‌ای نیست. باز این میزان خونی که در این پرونده پیدا شده تو اون پرونده به وجود نیومده بود. فبر شده، روز ولنتاینه و البرت میره پیش لتیشا میگه ببین مثلا حالا امروز که روز عشقه، بیا باز دوباره داستانو واسه من تعریف کن، بیا کنار هم باشیم، بیا. میدونید یه حالتی که میخواست مثلا
نه که حالا واقعا بخواد لتیشا پیشش باشه، میخواست ببینه که میتونه این آدم رو راضی کنه، اگر واقعیتی رو داره پنهان میکنه بگه. و یه جورایی هم پلیس بهش گفته بودن ببین میتونی روی ذهن این آدم کار کنی، ذهنش رو دستکاری کنی که بیاد اصل ماجرا رو بگه، بیاد اعتراف کنه، اگر جرمی مرتکب شده اعتراف کنه. چون هنوز پلیس نمیتونست لتیشا رو دستگیر کنه، مدرکی که بر علیه این آدم باشه نداشتن. و باز دوباره لتیشا داستانش رو عوض میکنه. میگه اون روز من رو گنن از خونه زدیم بیرون، گنن دلش میخواست دوچرخه سواری کنه و خب منم اجازه نمیدادم تنها بره بیرون دوچرخه سواری کنه، با هم رفتیم. داشت برای خودش دوچرخه سواری میکرد، میخوره زمین، سرش ضربه میخوره به زمین. همون موقع یه خلافکاری به اسم کوینسی براون میاد به ما حمله میکنه و تلاش داشت که ما دوتا رو بدزده. البرت میگه تو از کجا میدونی اسمش کوینسی براون بود؟ شاید اصغر اکبرزاده بود، از کجا تو میدونی؟ میگه آها اینجا من میدونم، من دیدم، به خاطر اینکه همون لحظه که اومد به ما حمله کنه آیدی کارتش افتاد از جیبش پایین رو زمین و من اسم و فامیلیشو دیدم. میگه حتی وقتی که من داشتم با 911 صحبت میکردم این کوینسیه توی خونه بود، یعنی به زور اومد گفت باید منو ببرید خونه تو، میخواست از توی خونه دزدی کنه. زمانی که من داشتم با 911 صحبت میکردم این کوینسی به من گفته بودش که مجبورم این حرف ها رو به پلیس بزنم، اونا داستان های من نبود، برای همین انقدر پرت و پلاه. اینا چیزهایی بود که کوینسی منو مجبور کرده بود بگه. اون اسپانیایی تباره به نتیجه نرسیده بود، رفته بود یه شخصیت کوینسی درست کرده. و اینا رو داره پشت تلفن برای البرت تعریف میکنه و البرت اینطوریه که چرت نگو. Hey, I'm gonna tell you, listen, I know enough about immunity that you're not gonna get immunity if you keep lying about this fucking Quincy guy. There's no fucking Quincy guy. There's no Eduardo. There's no Uncle Matt. There's nobody. Whatever. Yeah, whatever me all you want to, but there's no fucking Quincy. This is just blowing my mind here that you sit here and you want to be a family, the four of us in Gannon, like you say. You want us to get back together and be all intimate and, you know, blah, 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 blah. But you keep fucking lying to me. 5 years of lies and now my son's gone. Where is Gannon, Tisha? Hey, Quincy, that's who took him. Where the fuck is Gannon, Tisha? Quincy Brown. Where? Where's Quincy Brown? He's obviously, you know something about him. Is he in town? Are you in town? Is Gannon in town? Who's anywhere? Nobody knows where anybody is except for you. گفتیم که جی پی اس ماشین لتیشا نشون میداد که یک منطقه ای رو رفته و پلیس هم گشته بود اون منطقه رو، اما چیزی پیدا نکرده بود. خب توی فصلی که هستیم فصل سرمایه و همه جا پر از برفه. پلیس میگه حالا الان که یک مقدار برف آبتر شده، بیشتر آب شده، آبتر نداریم درسته، بیشتر آب شده، یه بار دیگه ما بریم اون مناطق رو بگردیم، شاید چیزی پیدا کنیم. میرن میگردن، اتفاقا این بار متوجه میشن که یک چیزی رو چشمشون میخوره که سری پیش نخورده بود به خاطر حجم زیاد برف، و اون هم یک تخته چوبی بوده که خونی بوده، لکه خون روش خوش شده بوده. این تخته رو برمی‌دارن میبرن آزمایشگاه، روش تست دی ان ای انجام میدن و این خون متعلق به گنن بود. حالا چرا این تخته چوب مهمه؟ نظریه پلیس این بود که لتیشا از این تخته چوب استفاده کرده برای اینکه زمانی که داره گنن رو میبره یه جا، حالا مثلا دفنش کنه یا از شر جسدش خلاص شه، با این تخت چوب تلاش کرده برف ها رو بزنه کنار، چون خیلی برف زیاد بود دیگه. و خب این تخت چوب حالا به یه روشی به گنن خورده و آثار خونش روی این چوب وجود داره، یا اصلا شاید دستهای خود لتیشا خونی بوده و این تخت چوب خونی شده. به هر حال هر چقدر این تخت چوب توی این پرونده چیز کم اهمیت و کوچیکی به نظر بیاد، ولی برای پلیس یک مدرک بسیار مهمی حساب میشد و حکم دستگیری لتیشا بالاخره اومد. یعنی تونستن حکم دستگیریشو بگیرن. اما لتیشا از شهر خارج شده بود، رفته بود به کرولینای جنوبی. پلیس قرار نبود بیکار بشینه. پلیس که خب گفتیم پرونده افتاده دست اف بی آی دیگه. توی 2 مارس سال 2020، یعنی الان بیشتر از 1 ماه که از مفقودی گنن گذشته، لتیشا رو توی همون کرولینای جنوبی دستگیر میکنن. به کودک آزاری، کودک کشی، قتل درجه 1، قتل درجه اول کودک زیر 12 سال، دستکاری مدارک جرم و
همینطور پنهان کردن جسد متهم شد. حالا الان که دستگیر شده دوباره میبرنش برای بازجویی. بازجوییاش همه با پلیس ها بود، پلیس های محلی بود دیگه، ولی الان پرونده دست FBI، یک مأمور FBI شروع میکنه با لتیشیا، از لتیشیا بازجویی کردن. از اونجایی که میتونیم حدس بزنیم لتیشا از همون اول کار شروع میکنه به انکار کردن. میگه که متهم کردن من یک کار بیهوده است چون گنن زنده است، دارید فقط وقتتون رو تلف میکنین. I tried to give any insight, help, clues, anything, but I can't because they know my daughter, everyone, my family, my mom, everyone. And you can think that. But right now, Letitia, I mean, you can go down that road, but it's not going to save you in court because you're the last adult with him. So, and nobody else, just let me try to protect you. I'm not trying to hurt you here. This is actually protecting you. If you don't tell us where to go investigate, then nobody's going to investigate for you. You're the last adult with him. You told a lot of lies about all these injuries from not his to, foot. I didn't tell lies to you or to any police officers. Did a sex assault happen in the house? I didn't tell any lies to you or a police officer. FBI انقدر فشار میاره روی لتیشا، یعنی میگن ببین ما میدونیم تو حرفهای واقعی نیست، بیا و راستشو به ما بگو، به خاطر خودت بهتره، اگه همکاری نکنی بعدن چوب تو آستینت میکنن تو دادگاه. میگه که باشه. حالا این باشه بعد از ساعتها بازجویی یا همون اولش قبول نمیکنه. میگه باشه من واقعیت رو بهتون میگم، اما باید بریم توی یک اتاقی که هیچ دوربینی نباشه و چیزی رو ثبت و ضبط نکنه. FBI میگه باشه اوکی سگ خور، بیا بریم توی اتاقی که دوربین نباشه، تو حرف تو بدم بمیرو بدم. میرن توی یک اتاقی، هیچ دوربینی نبود، هیچ نظارتی وجود نداشت و اگر فکر کردید لتیشا اینجا میاد بالاخره حقیقت رو میگه، نه خیر. داستان تعریف میکنه، یک داستان متفاوت اما یک داستان کاملا چرت متفاوت، یعنی باز داشت دروغهاش رو ادامه میداد. میندازه گردن این و اون رو به یکی از اقوامشون تهمت میزنه، یک کسی به اسم انجل، و میگه اون اصلا من به اون مشکوکم و اون اومده گنن و دزدید و اصلا حرفایی که واقعا دیگه حالم اینقدر این آدم دروغ گفته، من به عنوان راوی حالم به هم میخوره دروغاشو تعریف کنم. نمیدونم خودش چه جوری اینقدر دروغ میتونه بگه. عقب‌تر گفتیم که روز مفقودی لتیشا و گنن رفته بودن به یه پت شاپی به اسم پتکو. لتیشا به این مأمور FBI میگه که توی اون پت شاپ من این انجل رو دیدم. این آدم گنن رو با خودش برد تا با برادرزاده‌هاش بازی کنن. بعد از اون دیگه نیومدن. حرفاش اصلا چرت و پرت بود. یعنی از نظر پلیس این داستان لتیشا هم مثل واقعا بقیه داستانهای قبلیش کاملا ساختگی بود. هیچ کدوم از حرفاش منطقی نبود. خط زمانیاش چرت و پرت بود. اصلا با عقل جور در نمی اومد. و میدونید لتیشا حالتی بود که برای پنهان کردن حقیقت حاضر بود هر دروغی رو به زبون بیاره. پلیس بهش میگه ببین ما تمام دوربین‌های اون پت شاپ رو بررسی کردیم و این شخصی که تو میگی رو ما اصلا توی اون پت شاپ ندیدیم. چطوریه که تو داری میگی این آدم اومده شروع کردیم با هم صحبت کردن، بعد گنن رو برداشته برده پیش بچه‌هاش و بعد از اون گنن مفقود شده، پس چرا این آدم نیست توی هیچ کدوم از دوربینا؟ فکر میکنید لتیشا چی میگه؟ میگه دوربینا رو، فیلمای دوربین رو بیارید به من نشون بدید ببینم. به من نشون بدید. شاید توی یک بخش این آدم وایساده بوده که دوربینه نگرفته. در واقع زرنگی آره میخواسته پلیس فیلما رو بیاره. بالاخره یه نقطه کوری هر دوربینی داره دیگه توی خیلی از مغازه ها. میخواسته اون نقطه کوره رو تو دوربین پیدا کنه، بگه آها ببین این 99% تصویر مشخصه، این 1% که معلوم نیست این زنه تو همون 1% نقطه کور دوربینه وایساده و برای همین تو دوربین معلوم نیستش، ولی این وایساده. پلیس که این کارو نمیکنه چون مطمئن بود لتیشا میخواد این حرفو بزنه. میگه برو بابا ما رو اسکل کردی. و از بازجویی های مجدد با لتیشا بهش نتیجه‌ای نمیرسن. اما چیزی که هر چقدر بیشتر با این زن صحبت میکردن 100% مطمئن تر میشدن این بود که لتیشا یک بلای سر گنن آورده. خب تا اینجا قطعا دیگه همه تونستید حدس بزنید که قاتل کیه. این بچه با توجه به اینکه 1.5 ماه مفقود شده و
این همه آثار خون توی اتاق خوابش پیدا شده بود و لتیشا انقدر داره دروغ میگه و بازی در میاره اینا. خب لتیشا قاتله دیگه، یعنی دیگه چیزی نیست که الان بگم اسپویل شده و ما در طی پرونده متوجه شدیم. برای همین بیاید یک روز برگردیم به روز قبل از قتل. از 25 تا 28 جنوری آلبرت برای مأموریت خونه رو ترک کرده بود. این به این معنا بود که لتیشا با 2 از فرزند خونده هاش یعنی گنن و لینا و دختر خودش هارلی قرار بود توی خونه تنها باشن. یه روز قبل از مفقودی گنن لتیشا با بچه ها رفته بودن هایکینگ. هارلی هم قرار بود باهاشون جوین بشه یعنی بهشون، اما به خاطر کارش نتونسته بود ملحق شه. همه چیز داشت خوب پیش میرفت تا اینکه گنن وسط راه دل درد گرفت و این دل دردش انقدر شدید بود انگار این بچه مثلا دلپیچه شدید اومده بود سراغش، هرچی بود نتونست خودشو به موقع به سرویس بهداشتی برسونه و توی شلوارش مدفوع میکنه. برمیگردن خونه، شب شده ولی هنوز حال گنن خوب نشده. هنوز دلپیچه شدید داره، هنوز حالت اسهال، باید بودو بره دستشویی. تو این خط زمانی لتیشا چیا سرچ کرده بوده تو گوشیش، اینا رو بعدها پلیس تو گوشیش پیدا میکنه. سرچ میکنه که فرش خونه سوخته چطوری میتونم فیکسش کنم. سرچ میکنه قوانین تنها موندن بچه‌ها توی خونه در کلرادو. سرچ میکنه پسرم مریضه ولی من باید برم سر کار. اینا روز قبل از قتل بود و حالا برسیم به روز قتل. صبح روز مفقودی یعنی 27 سال 2020 لتیشا با مدرسه گنن تماس میگیره، اطلاع میده که گنن مریضه، قرار غیبت داشته باشه. بعد از اونور به آلبرت تکست میده، میگه که یه بهانه برای رئیسم میارم که مرخصی بگیرم و پیش گنن بمونم چون گنن حالش خوب نیست. ساعت 4:30 صبح لتیشا به سابکارش یک تکستی میزنه، به رئیسش تکست میزنه و میگه که پدر خوندم فوت کرده، از دنیا رفته بر اثر یک تصادف و من امروز نمیتونم بیام سر کار. که خود این تکست هم خیلی عجیبه. از نظر روانشناسی میخوام بگم، حالا این چیزی نیست که بشه خیلی بابتش به کسی انگ زد، اما شما وقتی به هر دلیلی نخوای بری سر کار میتونی فقط اطلاع بدی، میتونی بگی که من امروز نمیام سر کار. درستش اینه که یک دلیلی براش بیاری. خب این خیلی محترمانه تره، حرفه‌ای تره اینجوری بخوام بگم. اما هیچ دلیلی هم نیاری کسی نمیتونه بیاد خیر تو رو بگیره که چرا نگفتی. و میدونید مثلا مدرسه نیستش که دیگه، خب بالاخره دوران بزرگسالی و داستانش فرق میکنه. حالا شما وقتی که میخوای خونه بمونی تا مثلا بچه دلش درد میکنه، یه کار به خاطر یه دلیل ساده تو خونه موندی دیگه. میدونید پوینت هم اینه، نیازی نیست یک دروغ خیلی شاخدار بگید. رئیس تو که نمیدونه تو خونه تو چه خبره. میتونست خیلی ساده بگه حال بچه‌م بده و من امروز میخوام خونه بمونم. خیلی راحت. من خیلی از دوستانیم که بچه دارن رو میبینم که به خاطر اینکه حال بچه‌شون بده از سر کارشون مرخصی میگیرن روزانه، مثلا اون روزو نمیرن. دروغ هم نمیگه آی مامانم مرد، آی بابام مرد، آی اینجوری شد. چرا همچین دروغی باید بگی؟ بچه‌م مریضه، حالش خوب نیست، امروز باید خونه پیشش بمونم، تموم شد و رفت. اصلا اینو نمیخوای بگی آقا حال خودم خوب نیست، امروز یه سری کارهای شخصی مهم دارم، امروز نمیدونم، هزار تا چیز هست. چرا تو باید بیای بدترین اتفاق رو بگی؟ یعنی بگی پدر خوندم توی یک تصادف از دنیا رفته، چون خودت میخوای یه کار خیلی عجیب، یه کار خیلی دارک انجام بدی. ناخودآگاه میای یک دروغ خیلی شاخداری هم براش میگی. کارآگاه ها فکر میکنن که خط زمانی که لتیشا گنن رو کشته صبح یا ظهر بوده، یعنی موقعی بوده که یکی از دختراشون سر کار بوده، لینا هم مدرسه بوده و خب حالا دیگه دور بر ظهر برمیگشته خونه. با توجه به میزان زیاد خونی هم که پیدا کردن، بیشترین میزان خون روی تخت بوده و بعد جاری شده روی فرش ریخته و به زیر فرش نفوذ کرده. این نشون میده که گنن توی تختش مستقیم به قتل رسیده در حالی که خواب بوده. میدونید تخت جاییه که هر بچه‌ای معمولاً بیشترین حس امنیت و آرامش رو روش داره. و اما برسیم به روزی که لتیشا قتل رو انجام داده و اینو میخوام براتون تعریف کنم. لتیشا گنن رو به قتل رسونده، جسد گنن رو توی کیسه زباله گذاشته، رفته یک چمدونی آورده، همون چمدونی که توی صحبت‌هاش داشت به پلیس میگفت آره اون مرده بهم گفت برو چمدون بیار و اینا.
واقعا یک چمدونی اینجا در میون هست توی این داستان، اما خود لتیشا از اون چمدون استفاده کرده. جسد این بچه که توی کیسه بوده رو گذاشته توی چمدون، بعد چمدون رو گذاشته تو صندوق عقب ماشین. خاطرتون هست گفتم که توی گوشیش یه سری عکس پلیس پیدا میکنه. یه سریاشو براتون تعریف کردم، گفتم بقیه‌شو حالا جلوتر بهتون میگم. یه سری از این عکس‌هایی بوده که لتیشا از گنن گرفته در حالی که روی تختش خوابه. خب و باور کاراگاه‌ها چیه تو این پرونده؟ میگن لتیشا قبل از اینکه گنن رو به قتل برسونه عکس گرفته که وقتی گنن رو میخواد بکشه و میدونسته که احتمالاً ممکنه خون همه جا بپاشه و جسد رو بخواد جابجا کنه، خون رو تمیز کنه، لوازم رو باید توی اتاق گنن تغییر بده و عکس گرفته از اتاق که بعد از تمیزکاری بدونه باید لوازم رو چجوری توی اتاق بچینه. هرچند با وجود عکس گرفتن هم خیلی موفق نبوده، به خاطر اینکه یه سری چیزا رو درست سر جاش نذاشته. مثلا تخت رو اون جوری که باید توی اون نقطه‌ای که باید میذاشته نذاشته و یک مقدار اونورتر گذاشته. لحاف‌های گنن کامل عوض شده، یعنی توی اون عکس شما یک سری لحاف دیگه میبینید و وقتی که پلیس اومده بود، وقتی آلبرت داشت خونه رو میدید، لحاف‌ها کلاً عوض شده بود، اصلا از اون لحاف‌ها خبری نبود. و حالا یه سری جزئیات دیگه که توی این عکس کاملا عوض شده بود. یعنی زن تو با وجود عکسی هم که گرفتی نتونستی صحنه سازی کنی، اتاق اونجوری بچینی. لتیشا خیلی زمان داشته، بدون هیچ عجله صحنه جرم و کامل تمیز و مرتب کرده. بعدش با 911 تماس گرفته، به دروغ گزارش مفقودی گنن رو داده. جسد گنن رو توی صندوق عقب ماشین گذاشته گفتم، اما پلیس توی بازرسی های اولیه نتونسته بود حکمی بگیره، یعنی مدرکی پیدا کنه و حکمی بگیره که بتونه ماشین لتیشا رو دقیق بررسی کنه و متاسفانه لتیشا زمان زیادی داشت تا تمام آثار رو از توی ماشین و خونه از بین ببره. حتی پلیس با خودش فکر میکنه زمانی که بار اول ما اومدیم با لتیشا صحبت کردیم جسد گنن هنوز تو صندوق عقب ماشین بوده، ولی خب چون پلیس حکم سرچ نداشته و از همون ابتدا به لتیشا مظنون نبودن، نتونسته بودن توی ماشینشو بگردن. بعدش که پلیس رفته، لتیشا سوار ماشین شده، ماشین رو برده توی یه پارکینگ یک فرودگاهی پارک کرده. همه اینا در حالیه که هنوز جسد گنن توی صندوق عقب ماشینشه. رفته فرودگاه با یک ماشین دیگه دنبال آلبرت از ایرپورت برش داشته و بعدش آدرس جایی که ماشین خودش رو پارک کرده برای دخترش هالی فرستاده، بهش گفته ماشین رو میری از فلان پارکینگ برمیداری میبری توی گاراژ پارک میکنی. حالا چرا اینو میخواسته تا قبل از این که با آلبرت برسن خونه ماشین توی گاراژ پارک شه، چون رد خون توی گاراژ ذره مونده بود و اگر ماشین میومد روی اون قسمت پارک میشد، اگه اتفاقی پلیس میومد یا حتی آلبرت میخواست نگاه کنه، این لکه خون رو نمیدیدن یا حتی شاید مثلا با روغن ماشین یا همچین حالتی اشتباه بگیرنش. وقتی که دیگه نصف شب بوده و مطمئن بوده که پلیس دیگه این موقع شب مثلا نمیاد توی خونه رو بگرده، ماشین رو بر میداره میره توی همون منطقه‌ای که پلیس توی GPS پیدا کرده بود. اونجا خیلی یه شعاع خیلی زیادی رو گشته، اونجا شروع میکنه به دور زدن. حالا چرا انقدر داشته شعاع زیادی رو میگشته؟ به خاطر اینکه ببینه کجا بیشتر از همه دور از دیده، کجا میتونه جسد این بچه رو مفقود کنه، پرت کنه که گم و گور شه و حالا یا خیلی دیرتر پیدا شه یا اگر خوش شانس باشه کلا پیدا نشه این چمدون. پلیس الان به همه اعلام کرده که لتیشا مظنون اصلی ماست و ما بر این باوریم، مدارکی داریم که نشون میده لتیشا قاتل گننه. خب این خیلی ناراحت کننده بود برای آلبرت و حتی برای مادر خونی گنن لندن، به خاطر اینکه میدونید درسته شاید مثلا حالا لندن و لتیشا خیلی ارتباط خوبی با هم نداشتن، ولی بالاخره خب این آدم به تو اعتماد داشت دیگه. میگفت درسته تو مادر خونده بچه منی، ولی اعتماد دارم که بچه‌م داره با تو زندگی میکنه دیگه. و خیلی احساس ضربه خوردن بهشون دست داده بود. توی کنفرانس خبری حاضر میشن، لندن میاد صحبت میکنه، میگه که امروز یک خبر خوب و یک خبر بد بهمون رسید. خبر بد این بودش که فرزندم توسط مادرخونده‌ای که خیلی بهش اعتماد داشت، مادرخونده‌ای که همه بهش اعتماد داشتن، به قتل رسیده. و خبر خوب اینه که حداقل پلیس تونسته این زن رو دستگیر کنه، این آدم رو دستگیر کنه و قرار عدالت این وسط برقرار بشه، اجرا بشه.
البرت هم توی این مصاحبه میگه که عزیزترین شخص زندگیم یعنی بچم رو به دست یکی از مطمئنترین آدمهای زندگیم یعنی همسرم از دست دادم. خیلی پشیمونم که بچم رو پیش این زن گذاشتم ولی چاره دیگه ای نداشتم. از کجا میدونستم که لتیشا میخواد همچین بلایی سر گنن بیاره. و بعدها هم میگه من رفتار بدی بین این دو نفر ندیده بودم که اصلا اعتماد نکنم اینا رو مثلا پیش هم بذارم. در ادامه تو اون مصاحبه خبریش میگه فقط 2 سال مونده بود تا گنن به سن پا بذاره به دوران و سنین نوجوانی، ولی حالا برای همیشه به عنوان یک کودک 11 ساله تو ذهن ما باقی میمونه. الان 7 روزه که لتیشا دستگیری شده به اتهام قتل درجه 1 و دیگه موقع اینه که با ماشین منتقلش کنن به یک زندانی که یه چند وقتی اونجا بگذرونه حالا تا دادگاهاش آغاز شه. و فکر میکنید چی کار میکنه؟ لتیشا در حالی که دستاش با دستبند بسته است یه قوطی پیدا میکنه از یه جا و با اون قوطی تلاش میکنه که به آفیسرها حمله کنه، بهشون آسیب بزنه، تلاش میکنه تفنگشون رو برداره. اما خب اونقدر حرفه‌ای نبود و فقط اینا رو تو فیلم‌ها دیده بود، فکر میکرد حالا خیلی کار راحتی پلیس رو خلع اصلاح کردن. نمیدونست که بابا اینا دهنشون سرویس شده، این همه آموزش دیدن دقیقاً برای همچین موقعیتایی که یه مش مغز کشمیشیایی مثل تو میخوان بهش حمله کنن بتونن از خودشون دفاع کنن. و خب در نهایت موفق نمیشه، ولی کارش خیلی کار ضایعی بود. چندین و چند بار تو همون چند روز اولی که رفته بود زندان تلاش کردش که از زندان فرار کنه. یعنی واقعا نمیدونم تصورش، مثلا فیلم زیاد میدید دیگه. تو همین خط زمانی البرت درخواست طلاق میده، میگه من دلم نمیخواد با این آدم دیگه زندگی کنم. ولی خب باز یک سنگینی خیلی بزرگی رو دل البرت و لندن بود، اون همین که پلیس مهمترین چیز رو در این پرونده نداشت، اون هم جسد گنن بود. پلیس جسدی نداشت، پلیس جسدی نتونسته بود پیدا کنه و خب این خیلی بده، این پرونده رو سست میکنه. اگر یک وکیل یا تیم وکلای خوبی گیره این زن بیاد خیلی راحت میتونه فرار کنه از دست عدالت چون جسدی نیست. اما ورق برمیگرده و قرار نیست همیشه همه چیز مخفی بمونه. یه آقای رهگذری یه روز داشت کنار یه پلی که یه رود خیلی کوچیکی هم کنارش بوده رد میشده، نزدیک یک هایوی بوده این لوکیشن، و میبینه که یه چمدونی یه جا رها شده، یه ذره رنگ پریده است و یه ذره وضعیتش چیزه ولی درش بسته است و چمدون پره. چمدون یه حالتیه که انگار یه چیزی داخلشه. خب نظرشو جلب میکنه، میره نزدیک چمدون میشه. چند قدم که بهش نزدیک میشه میبینه چه بوی بدی میده این چمدون و این بوی بد این مرد رو میترسونه. با ترس نزدیک این چمدون میشه، زیپ چمدون رو باز میکنه و بلافاصله حالا سوای اینکه بوی خیلی بدی میزنه تو دماغش با یک جسد روبرو میشه. خیلی میترسه، به سرعت پلیس ها رو خبر میکنه. این چمدون همون چمدونی بود که جسد کیسه پیچ شده گنن داخلش قرار گرفته بود و پلیس میاد چمدون رو میبره، تست دی ان ای میگیرن و میبینن بله جسد متعلق به گننه. حالا چرا با تست دی ان ای متوجه شدن که جسد متعلق به گننه؟ چون جسد به شدت در حال تجزیه بود. اما خب همون لباس‌های تنش بود که زمانی که گم شده بود پوشیده بود. معاینه‌های پزشکی قانونی نشون میده که به گنن 18 بار با یک جسم تیز ضربه زده شده. نمیتونستم بگن 100% چاقو بوده، اما به احتمال قوی چاقو بوده. 4 بار با یک جسم سنگین بهش ضربه خورده، یک جسم دیگه ها سوای اون جسم تیز که باز اینو اصلا نمیتونستن تشخیص بدن چه شیئیه، و 1 بار هم بهش گلوله شلیک شده بوده. یادتونه اوایل پرونده پلیس گفتم 3 تا احتمال داده بود. یکیش این بودش که با چاقو به گنن ضربه زدن زمانی که میزان لال شدم. من چرا لال شدم؟ گشنمه دیگه، من الان گشنم خودم میدونم. anyway زمانی که پلیس شدت خون رو دیده بود. 3 تا احتمال داده بود. یکی اینکه گفته بود احتمالاً با چاقو بهش ضربه زدن، یکی گفته بود با یک شیئی احتمالاً چندین و چند بار بهش ضربه زدن و خب این میزان پاشیدگی خون به خاطر اینه و زجرکش شده این بچه. سومیش هم گفتیم شلیک گلوله بوده. وقتی جسد گنن رو
پلیس و پزشکی قانونی بررسی میکنن میفهمن متاسفانه هر سه تا احتمال درست بوده و اینجای پرونده خیلی برای من دردناک بود. چرا؟ مگه یه بچه 11 ساله چه هیزومتری به تو فروخته که تو این همه بار نه یک بار مثلا حالا بگیم با گلوله شلیک کرده، نه 2 بار بگیم چاقو زد، 18 بار تو با یک جسم تیزی مثل چاقو بهش ضربه زد. چرا؟ از اون طرف توی بدن گنن یه مسکن خیلی قوی پیدا میکنن. چه مسکنی؟ یکی از داروهایی که توی خونه‌شون بوده. البرت چند وقت پیش یک زخم شدیدی برای دستش اتفاق افتاده بوده. دکتر بهش این مسکن رو داده بوده تا دردش رو کم کنه. احتمال میدن لتیشا برای ضعیف کردن بدن گنن و کم کردن قدرت مقاومتش از این دارو استفاده کرده بوده. یادتونه گفتم یه روز قبل از قتل دل این بچه به هم ریخته بود. احتمال زیاد اینا همه آثار خوردن این دارو بوده. داشته چی میگن، سم بخوردش، دارو بخوردش میداده بدون اینکه بفهمه. بریم سراغ دادگاه و محاکمه لتیشا. وکیل لتیشا ادعا کردن که لتیشا به خاطر بیماری روانی صلاحیت حضور توی دادگاه رو نداره. 2 تا روانپزشک میان ارزیابیش میکنن، میگن که نه خیر، هیچ مشکلی نداره، این خانم از ما هم سالم‌تره، برای حضورش توی دادگاه هیچ مانعی وجود نداره و باید حاضر بشه. لتیشا چی کار میکنه؟ بازم سورپرایز داشت برای ما. وکیلاشو اخراج میکنه، میگه شماها کاربلد نیستین و میگه که من خودم میخوام توی دادگاه از خودم دفاع کنم. از اونجایی هم که روانپزشکا آلردی گفته بودن که لتیشا مشکل منتالی و مثلا حالا روانی نداره، قاضی با درخواستش موافقت کرده بود. اما اون لحظه آخری که دیگه واقعا باید 100% کانفرم میداد که آره من میخوام خودم وکیل خودم باشم، یهو نظرش عوض میشه و میگه نه من وکیل میخوام. تمام این بازیاش درسته مثلا حالا آسیبی به کسی نرسوند، اما باعث شد که محاکمه هی دیلی براش اتفاق بیفته، هی دیر بشه و توی 20 مارس 2023 تازه محاکمش آغاز میشه. ببینید چقدر این آدم بازی در آورد. اولین کسی که میاد توی جایگاه تا صحبت کنه به عنوان شاهد البرت بود. میگه که من فکر میکردم لتیشا میتونه مادر خیلی خوبی برای بچه هام باشه. اگر لحظه ای ازش چیز عجیب و مثلا حالت رد فلگز میدیدم، قطعاً با این آدم ارتباطم رو قطع میکردم، ولی خب اشتباه میکردم دیگه. این آدم باعث کشته شدن بچم شد. میگه از همون اول داستاناشو خیلی تغییر داد. من هیچ وقت نتونستم حرفاشو باور کنم، نمیدونستم چه اتفاقی برای بچم افتاده، اما میدونستم این داستانهایی که داره راجع به دزدیده شدن گنن به من میده همه چرت و پرته و اعتماد نداشتم به حرفاش. میگه من خیلی زودتر از اینا باید میفهمیدم لتیشا آدم قابل اعتمادی نیست. تقصیر من بود، خون گنن گردن منه. من دیر فهمیدم. چرا؟ به خاطر اینکه لتیشا اصلا چند وقت پیش به خاطر رفتار غیر حرفه‌ای گفتیم معلم بود، از معلم بودنش اخراج شده و تمام اون چوسیایی که جلوی مامورای پلیس میومد، من میخوام برم توی ایرلاینی کار کنم و من دکتر، اینا واقعا همون چوسی بود. اصطلاح دیگه من نمیتونم واسش به کار ببرم. تو حتی از همون شغل معلمیت هم اخراج شدی به خاطر رفتار غیر حرفه‌ای. در ادامه البرت میگه که گنن پسر خیلی با محبتی بود. لتیشا رو مثل مادر خودش دوست داشت. عاشق ویدیو گیم و ورزش بود. زمان خیلی زیادی رو برای تماشای مسابقه های ورزشی با هم دیگه میگذروندیم و از الان به بعد هر موقع که بخوام یه تلویزیونی، یک برنامه چیزی توی تلویزیون ببینم، یاد نبود گنن میافتم. بعد از صحبت‌های البرت توی دادگاه یه سری افراد دیگه میان شهادت میدن. میگن که لتیشا به ما پیشنهاد پول داده بود تا به پلیس سری چیزا رو دروغ بگیم. به دروغ بگیم که ما شاهد دزدیده شدن گنن توسط یه مهاجمی بودیم، اما خب ما قبول نکردیم در ازای پول همچین دروغی رو بگیم. چقدر هم شانس آوردن، چون دونه دونه چوب تو آستین همشون میکردن اگر قبول میکردن و همچین شهادت‌های دروغی میدادن. خیلی شانس آوردن. دختر لتیشا هارلی میاد توی دادگاه، ذره صحبت میکنه در مورد رابطه بین مادرش و گنن. میگه که خیلی تعجب میکنم، رابطه بین مادرم و گنن رابطه خوبی بود، اما گاهی لتیشا و البرت با هم دیگه دعوا توی خونه داشتن. لتیشا خیلی وقتا منو مجبور میکرد که ازش طرفداری کنم. اینا رو هارلی داره میگه مجبورم میکرد که مثلا برم جلوی البرت خوبشو بگم، مجبورم میکرد توی دعواها حقو بدم به اون، یعنی به لتیشا. موقع دعواها
خیلی وقتا صداشون میرفت بالا و ما 3 تا بچه برامون عجیب میشد. مثلا خب می اومدیم میپرسیدیم چی شده، سر چی دارین دعوا میکنین، چرا اصلا دارین با هم دعوا میکنین. و خب ما رو میبردن میذاشتن تو اتاق، برامون تلویزیون روشن میکردن، صداشو زیاد میکردن، میگفتن که تلویزیون ببینید. این کارو میکردن تا سرمون گرم شه و صدای دعواشون اذیتمون نکنه. اما من واقعا یادم نمیاد که داد و بیداد و دعوایی بین لتیشا و گنن شنیده باشم. هارلی میگه من گنن رو مثل برادر خونی خودم دوست داشتم، اینقدر برای من عزیز بود. این موضوع که مادرم همچین کاری کرده برام غیر قابل هضمه. الان که بیشتر دارم فکر میکنم میبینم که مادرم خیلی وقتها ذهن منو دستکاری کرده. حالا چرا این حرفا میزنه؟ میگه یکی از چیزهایی که من به تازگی فهمیدم اینه که مادر من حتی در رابطه با پدر واقعی من هم بهم دروغ گفته. به من گفته بودش که پدرت یه روز خونه بوده، چند تا مهاجم ریختن تو خونه و پدرت رو انقدر زدن که مرده، اینجوری کشتنش، به قتل رسیده. خب این خیلی حرف دارکه دیگه. حالا چرا این همچین دروغی؟ در حالی که پدر من به خاطر مصرف بیش از حد مواد مخدر اووردوز شده بوده و خب مرده بوده. از همون ابتدا هر چیزی که راجب گذشته بود رو مادر من برای من دروغ تعریف کرده بود و حالا که من سنم رفته بالا این دروغ ها رو متوجه شدم. میگه یه بار دیگه لتیشا به مدت چندین هفته، یک تایم خیلی طولانی، به دروغ به من گفته بوده که سرطان دارم و دارم جونم رو از دست میدم و من توی عالم بچگی، توی دوران بچگی انقدر حالم بد بود که اگه مادر من بمیره چی؟ میگه چندین و چند بار این آدم ذهن من رو پر کرده بود که من میخوام خودمو بکشم. ببینید شما به عنوان مادر یا پدر خیلی باید شخماتیک باشید که ذهن بچه‌تون رو با این ترس ها پر کنید. تمام سرچ هیستوری موبایل لتیشا توی دادگاه نشون داده شد، ارائه شد به عنوان اویدنس. توی گوگل خیلی چیزا سرچ کرده بود، روز قتل و روز قبل از قتل، همه رو بهتون میگم، جالبه بعضیاش. سرچ کرده بود که پسر خوندم و دوست ندارم، چطور میتونم آی پی ادرسم رو هاید کنم، جراحی پلاستیک صورت، اگر پلیس توی یه ایالت دیگه جسد رو پیدا کنه چی میشه، اسمهای اسپانیایی، چطور یک جسد توی چمدون تجزیه میشه، چطور از دست FBI فرار کنم، پیدا کردن مردی برای ازدواج که بچه نداشته باشه. یعنی یه دقیقه من این وسط پاز بکنم، دمش گرم، خیلی مطمئن بوده که چنان از این قتل قصر فرار میکنه که بعدها بره بگرده یه مردی رو برای ازدواج پیدا کنه که بچه داشته باشه یا نداشته باشه. دمش گرم، چه اعتماد به نفسی داشته. ادامه سرچ هیستوریشو براتون بخونم. برای شوهرم مسیجای جنسی فرستادم ولی اون ایگنورم کرد. اکس شوهرم برای بچه‌هاش هیچ کاری نمی‌کنه. و آخرین جمله، یک مرد پولدار برام پیدا کن که بخواد از بچه‌هاش مراقبت کنم. توی دادگاه یک پیام صوتی رو پخش میکنن از لتیشاس که داره شب قبل از قتل، خیلی سرد و واقعا نمیدونم، برای من نظر این فیلم نرمال نبود. با گنن صحبت میکنه راجع به این که مثلا فرش آتیش گرفته. براتون میذارم یه تیکشو، ولی از چه نظر میگم برام نرمال نیست. حالا فرش آتیش گرفته یه تیکش دیگه. خیلی توی این صدای داره بزرگ نمایی میکنه که آی ما مجبوریم به خاطر اینکه فرش آتیش گرفته لوازم خونه رو بفروشیم تا نمیدونم چیکار کنیم. این در صورتی که اصلا وضع مالی این زوج وضع مالی بدی نیست و اتفاقا وضع مالیشون هم خوبه. اینا چی خوزعبلاتی به بچه میگه؟ اینا همه استرس برای بچه دیگه. بریم براتون بذارم یه تیکشو. Gannon, I promise this is the last time I'm going to ask you. I'm just freaked out, okay? Are you sure you didn't do it on purpose? He did it. Okay, you promise. You promise. On purpose. Pinky promise. Pinky. Okay, all right. So listen. We're gonna have to sell stuff to fix it. Okay. So we figure out what we gotta sell. We can sell the sofa. We can sell whatever, because we gotta get it fixed. So, lady, don't be mad at us and kick us out the house. Okay. You got it? لتیشا قبل از دستگیریش یه چیز دیگه هم پلیس میفهمه، اینو تو دادگاه نشون میده. توی یک وبسایتی به اسم فیک پلیگراف اکانت درست کرده بوده
تا از خودش تست دروغ سنج بگیره. چیه این وبسایت؟ به کاربرها اجازه میده که خودشون یه سری سوالات دلخواه درست کنن، بهش پاسخ بدن، یه حالت مثلا دروغ سنجی که میدونید مشخص شده طرف داره دروغ میگه، دروغ سنج مثلا الکی فیک. بیشتر چه کسایی از این وبسایت استفاده میکنن؟ کسایی که یه خیانتی کردن به پارتنرشون و میخوان تمرین کنن با این وبسایت که حالا چجوری به پارتنرمون مثلا دروغ بگیم که باور بکنه. و لتیشا توی این وبسایت سوالهایی که طراحی کرده بود همه راجع به قتل بود، راجع به قتلی که انجام داده. برای همین بلاکش کرده بودن، برای همین اجازه نداده بودن که اصلا توی اون پلتفرم سوالهاش رو ادامه بده و گفته بودن که شما دسترسی دیگه نمیتونی به این سایت داشته باشی از خود اون سایت. ببینید چقدر سوالهایی که مطرح کرده بود سوالهای دارکی بوده که بلا فاصله ریستریکت کردن اکانتی که درست کرده رو. تو دادگاه میگه من دچار بیماری دو قطبی و چند شخصیتی هستم، برای همین این قتل رو انجام دادم. ولی روانپزشکا و متخصصایی که توی دادگاه بودن میگن که نه، این آدم نه دو قطبیه و نه چند شخصیتیه و حتی اگر بایپولار بودی، دو قطبی بودی، باز هم دلیل بر این نمیشه که قتل انجام بدی. میلیون ها آدم توی دنیا دارن با بایپولار دیسوردر زندگی میکنن و قاتل هم نیستن. ولی روانشناس لتیشا رو چند ماه قبل از قتل معاینه کرده بود، یعنی لتیشا رفته بود پیشش حالا مثلا برای اینکه ببینه وضعیتش چطوریه و این روانشناس گفته بودش که اضطراب داری تو زندگیت. همین آورده بود لتیشا داشت نشون میداد، میگفتش که ببینید روانشناس به من گفته من اضطراب دارم و تو دادگاه اینجوری بودن که خب که چی، الان همه ماها که اینجا نشستیم اضطراب داریم. این منتال ایشوی جدی نیست که تو بخوای باش قتل رو توجیه کنی. بعد از صحبت شاهدها و مدارکی که توی دادگاه ارائه شد، برای هیئت منصفه روشن بود که لتیشا نه تنها قاتله بلکه یک شخص دروغگو، فریبکار و بسیار ابیوزره. سوابقش رو چک میکنن، میفهمن قبلا گزارش دروغ تجاوز داده بوده، حتی تا ثبت شکایت هم رفته بوده، اما خب بعد از تحقیقات مشخص شده بود که همه حرفاش دروغه. حالا شانس آورده بود که به خاطر ویست آف تایم مثلا پلیس دستگیرش نکرده بودن یا جریمه بهش نداده بودن. لتیشا تم شخصیتش اینطوری بود که هر وقت به بنبست میخورد رول یک شخص قربانی رو بازی میکرد و مردم رو شروع میکرد فریب دادن. اتفاقا از همین دروغاش هم وکیلش سعی میکنه استفاده کنه، میگه خب این آدم نرمال نیست دیگه، رفتار عجیبش دروغایی که میگه به خاطر مشکلات و بیماری‌های روانیشه. ولی که این حرفا خریدار نداشت تو دادگاه. هیئت منصفه میگه لتیشا از پسر خوندش متنفر بوده، قصد داشته که از البرت جدا شه، قصد داشته اصلا از اون شهر بره، اما انقدر از البرت ناراحت بوده، انقدر اعصابش خورد بوده و مشکلات داشتن که میخواسته قبل از رفتنش به البرت و اکس البرت لندن یه ضربه روحی سنگین بزنه، اون هم با کشتن بچه‌شون آزارشون بده. در نهایت هیئت منصفه میگه که لتیشایی که الان 40 سالشه قتل درجه 1 انجام داده، یک کودک رو کشته، دستکاری مدارک داشته، دستکاری جسد داشته، بارها دروغ گفته به پلیس، حقیقت رو پنهان کرده. اینا همه بابتش حکم گرفته بوده و حکم حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط رو بهش دادن. 12 سال زندان هم برای دستکاری جسد و 18 ماه هم زندان به خاطر دستکاری مدارک فیزیکی بهش دادن. البرت آخرین استیتمنتش رو توی دادگاه میگه که گنن موقعی که به دنیا آمد جثه خیلی کوچیک و شکننده‌ای داشت و ما همیشه اونو با احتیاط بغل میکردیم. وقتی خاکستر جسدش رو دستم گرفتم فهمیدم تنها چیزی که از پسرم به جا مونده یعنی خاکسترش، حتی کوچیکتر از وقتیه که نوزاد بود. خیلی حرفاش برای من دردناک بود، واقعا سخته. من بعد از این قتل 2 تا از بچه‌هام رو از دست دادم، گنن که دیگه هیچ وقت نمیتونم ببینمش و هارلی که حالا نمیدونم بعد از این اتفاق رابطمون چطور میخواد پیش بره. خب چون هارلی بچه اصلی البرت نبود دیگه و حالا حضانتش گرفته میشد از البرت بعد از این اتفاق. میگه که این کار لتیشا زندگی همه ما رو تحت تاثیر قرار داد. لینا دیگه هیچ وقت نمیتونه با برادرش بازی کنه و همیشه حضور خالیش رو تو زندگیش حس میکنه.
با وجود اینکه این پرونده بسته شد و لتیشا حبس ابد گرفت، انگار این خانواده قرار نبود واقعا روز خوشی رو تو زندگیشون ببینن. چند ماه بعد مشخص شد یک یوتیوبری که توی بخش ترو کرایم کار میکنه و 90,000 تا سابسکرایبرز داره، تصاویر کالبد شکافی گنن رو داره توی یک وبسایتی به صورت آنلاین میفروشه، هر عکس رو به قیمت $3. خب مردم صداشون خیلی در میاد، البته خیلی ها هم میخرن این عکس ها رو. اما این یوتیوبر برای توجیه کارش یه پست میذاره، میگه که من واکنش‌های مختلفی رو نسبت به کارم از سمت مردم دریافت کردم. بعضیا فکر میکنن که اشتراک گذاری تصاویر کالبد شکافی کار بدیه و من به نظرشون احترام میذارم، اما افراد دیگه مثل من فکر میکنن که شیر کردن این عکس ها برای آگاه کردن مردم و بالا بردن سطح اطلاعات مفیده. اگه من فقط و فقط در قبال عکس ها پول دریافت کرده بودم، حق با شما بود، اما من وقت گذاشتم، یه ویدیو با توضیحات کامل راجع به این عکس ها درست کردم و فقط از قسمت های قابل پخش عکس های کالبد شکافی استفاده کردم. پس اوکی که دارم این عکس ها رو پخش میکنم و بابتش پولم میگیرم. اینقدر فشار مردم روی این خانم یوتیوبر زیاد بود که 3 هفته بعد میاد یک ویدیویی توی چنلش منتشر میکنه، عذرخواهی میکنه، میگه که من هدفم این نبود با این کارم کسی رو آزار و اذیت بدم و فقط میخواستم که حالا یک اطلاع رسانی هر عکس $3 داشته باشم. مشخص است دقیقاً این خانم چجوری به عکس‌های کالبد شکافی دسترسی پیدا کرده و تونسته حالا اینا رو اصلا به دست بیاره و بفروشه. من نمیدونم، من ذره اینجا به نیروی پلیس مشکوکم، چون این عکس ها فقط و فقط دست پلیسه و چیزی نیست که یهو پخش بشه. به هر حال یه جوری تونسته به جای نفوذ کنه و این عکس ها رو به دست بیاره و کارش بسیار کار کثیفی بود. البرت ریاکشنش به این یوتیوبر این بودش که من طی 3 سال گذشته به لحاظ روانی، جسمی و مالی بسیار داغون شدم، تو وضعیت خیلی بدی قرار گرفتم و بارها از همه نظرها ضربه خوردم. واقعا دیگه نای ادامه دادن ندارم، اما تمام تلاشم رو میکنم که این یوتیوبر رو به دادگاه برسونم، بکشونم و ازش شکایت کنم. البته تا به امروز که من دارم براتون ریکورد میکنم هیچ اتهامی از نظر قانونی به این یوتیوبر وارد نشده، فقط اون اکانتی که توی اون وبسایت داشته این عکس‌ها رو میفروخته چیز شده، چی میگم، بسته شده کلا. از اون طرف لتیشا از زندان یه شکایت نامه‌ای مینویسه برای قاضی، مینویسه که اینجا خیلی بده، من دارم اینجا بولی میشم، به من آسیب فیزیکی رسوندن، غذاها افتضاح، دچار مسمومیت غذایی شدم. فکر میکرده مثلا رفته هتل 5 استار. چند ماه بعد میفهمن که لتیشا یه مبلغ $25,000 از بیمه عمر گنن رو اپلای کرده بوده، برای خودش برداشته بوده، یعنی میخواسته این پولرم کامل واسه خودش برداره، این بچه رم بکشه. احتمالاً تو فکر این بوده که یه بیمه عمر دیگه هم بتونه براش انجام بده که اصلا از کشتنش چیز دیگه گیرش بیاد. یعنی اینا همه تو برنامه هاش بوده و خب خیلی برای البرت و لندن ناراحت کننده بود این خبر. یعنی هرچی این پرونده می اومد بسته شه، باز یه خبر بد دیگه به گوش این پدر مادر می رسید. البرت در حال حاضر متأهل با یک خانم دیگه ای آشنا شده، با هم صاحب یک فرزند پسر شدن و این بود پرونده دردناک امروز. اما قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم، مثل روال همیشگی یه یادی بکنیم از مقتولمون و بعد پرونده رو ببندیم. گنن فقط 11 سال داشت، اما مهربونی و لبخندش هیچ وقت از یادمون نمیره. پسری پر از عشق، شیطنت‌های کودکانه و کلی خاطره خوب که توی دل همه جا گرفته بود. عاشق بازی‌های ویدیویی و وقت گذروندن با خانواده بود. همیشه با یه لبخند خاص که دنیا رو روشن می‌کرد، بقیه ازش یاد می‌کنن. و دلمون برای حضور گرمش تنگ میشه، اما خاطرات قشنگش همیشه کنارمونه، یادش زنده و گرامی. ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگر که بار اول بود چهره من رو دیدید، داستان‌های جنایی رو دوست دارید و دوست دارید که با ما بیشتر همراه باشید، حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی من ویدیو میذارم اول همه داغ بفهمید. یادتون باشه حتما برای من نظرتون رو بنویسید، دونه دونه کامنت ها رو میخونم، حتی اگر نتونم به همش پاسخ بدم. به زودی با یک پرونده جنایی دیگه میام سراغتون. بدرود.